سلام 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 تا صبح سلام آقا، خیلی خوش اومدید. سال 1403 پیشا پیش به همه شما همراهان گرامی، دوستان، برادران، خواهران، پسران، دختران، مادران، پدران مبارک باد. خیلی خوش اومدید، صفا آوردید. صمیمیت، عشق، محبت، مردونگی، شفاعت، رفاقت، صمیمیت. اما خدا کیه؟ چه خبر گایز؟ امروز داریم 80 استریم. اوه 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 اوه. سلام ایم سونیک، خیلی خوش اومدی. میتونم آوتپوت همو کمتر کنم، بذارم 720. 720 بهتره تا 80 یا همین 80 باشه؟ نظرتونه آقا؟ استریم که به نظر اوکی میاد، واسه چی کم کنم دیگه؟ 80 استریم میکنیم حالا، یا بکنمش 720؟ آقا 80 یا 720 بگید تو چت بهم بگید. 720ش کنم؟ چت کنید تو چت بگید آقا 720 یا 80. خیلی خوش اومدید به استریم خودتون برادرای گل، دوستان گرامی. همین 80 که هست خوبه. شما که البته میتونید تغییر بدید تو یوتیوب واسه خودتون، رو هر چیزی که خواستید 720 بذارید ببینید. من از قبل اون قسمت سوم الرینگ رو فرستادم. بی‌لحظه صبری بابا. امیر جون بذار ما سال جدید رو تبریک بگیم بابا. الرینگ مگه ما الرینگ بازیم؟ تو هم هی میگی الرینگ. بکش بیرون از الرینگ. ببخشید. سال نوتون مبارک آقا. یکی میگه 480، یکی میگه 720. عزیزان من، شما تو یوتیوب میتونید کیفیت تغییر بدید. اگه کسی تو توییچ بخواد نگاه کنه نمیتونه کیفیت تغییر بده. وگرنه تو یوتیوب که کیفیت تنظیماتی که نیست. الان مگه لگ استریم؟ آیا استریم لگه؟ شما خودتون میتونید رو 480 یا 720 یا هر کیفیتی که دوست داشتید بذارید ببینید دیگه. اگه مشکل دارید با استریم، اذیت میشید، لگ میزنه کیفیت بیارم پایین، بنویسید واسم تو چت. اگه اذیت میشید تو استریم بگید کیفیت استریمو بیارم پایین. اگه نه که هیچی دیگه. الان مشکلی داره؟ الان لگ استریم؟ الان دیسی میشید یا چی؟ نمیشید که، میتونید کیفیت خودتون برید پایین دیگه. اگه مشکل دارید لگ میخوره استریم، بگید کیفیت برم رو 720 یا 480. ایوان پیامت پاک شد. آقا چت کنید خواهشن، چت کنید بابا، من دارم با شما صحبت میکنم برادرها. آیا لایو استریم ما دیسی میشه؟ تایتل چرا مال 10,300 1000 سال چی 1042 چیه؟ آقا من چرا نمیفهمم؟ بذار ما کیفیت 720 ش. سلام، بذار ما کیفیت 720 ش. نمیدونم شما. تایتل 1402. نه بابا اشتباه زدیم تایتلو. 1403. وای 1043. تایتل اون چرا اشتباهه؟ what the fuck. تایتل چرا اشتباهه؟ 1043 چرا زدم؟ what the fuck is going on آجی؟ سالی که نکوست از بهارش پیداست. بذار تایتل رو درستش کنیم. what the fuck is going on. بیا به شما هم نشون بدم میخوام تایتل رو درست کنم. بذار چیکارش کنم؟ بذار اول استریمو بکنیم 720. ما رو پاره کردید انقدر گفتید 720. یه دیسی ریز میدید. یک دیسی ریز تا 720 بشه. غمتون نباشه. سریع بریم حالا تایتل درست کنیم. آقا شما هم ببینید ما چی کار میکنیم دیگه. نه شما هم ببینید ما چجوری تایتل میزنیم، یاد بگیرید. بیا تایتل رو درست کنیم. تایتلمون اشتباهه آجی.
سال 1043 زدی. بله یه 400 سالی رفتیم عقب حاجی، یه 400 سالی. what the fuck چطور امکان داره حاجی من انقدر، چطور امکان داره حاجی اشتباه بزنم، اصلا باورم نمیشه. باید وی بریم درستش کنیم، بریم 1403 رو درست کنیم آقا. اب نداره چیه، خیلی هم اب داره آقا، اب داره تا صبح. الان تا صبح هر کی میخواد میاد تو لایف میخواد بگه داداش اشتباه زدی اشتباه زدی، من همینجوریام که اوکی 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 الان درستش میکنم. شما هم ببینید یاد بگیرید چجوری تایتل میزنن دیگه، با تایتل زدن یاد بگیرید. « 1403 درست شد تازه. بک‌گراندش رو حذف میکنیم چون که میخوایم پی ان جیش کنیم، اینو میزنیم. اب نداره اب نداره آقا. خیلی خوش اومدید، سال نوتون مبارک، ماچ به کله تک تکتون. من این تایتل رو درست میکنم، شما بگید که آقا برنامه سال جدیدتون چیه، برنامه سال جدید چیه. بعد بچه سال تحویل ساعت 6 7 صبح هم استریم میذارم و صبح هم استریم میذارم، صبح هم استریم میذارم. آیا صبح میاید ساعت 6 7 صبح سر سال تحویل؟ خواب برنامه خواب سنگین داری نه؟ اوکی، بچه ها برنامه خواب سنگین دارن. آجی 10-2-6 به نظرتون ارزش داره به خاطرش برم گیم تایم بزنم الان برم تستش کنم؟ البته میریم گیم پلی بقیه از 10-2-6 میبینیم، ولی به نظرتون ارزش داره واسه 10-2-6 بریم گیم تایم بزنیم یا چی یا نه؟ سگ تو 10-2-6 مخفف سالی بدون ج مخفف جیلره. ای شیطون بابا. خوب یه سال استریم نگاه میکنیم. دیویش نکردم، یتمون نکن. 1403 اشتباه زده بودیم، 1043 زده بودم. چطور آخر امکان داره؟ چطور آخر الان تا صبح هر کی میخواد بیاد تو استریم میخواد بگه داش اشتباه زدی تایتلو. البته تایتل رو درست کنم. درست شد درست شد درست شد، غمتون نباشه. دیدید چقدر زدن تایتل آسونه؟ به همین راحتی، به همین خوشمزگی. خب حالا چیکار کنم؟ تایتل رو درستش کنم تا شما تا منو پاره نکردم بچه هم درست کردن تایتل. خب آقا یک بریم ببینیم مثلا این 10-2-6 چه سمیه. یه چند تا ویدیو خود بیلیزارد چی داده. خود بیلیزارد آقا درست شد، تایتل ویدیو درست شد. لیتس گو. سلام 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 سلام، خیلی خوش اومدید، صفا آوردید آقا. تازه تایتلمو درست شد، تازه صفا برقرار شد. خب لیتس گو. خود ورد اف وارکرافت، خود چنل رسمی ورد اف وارکرافت دو تا ویدیو داده بود، بریم ببینیم چه سمیه. وقت نکردم ببینم. ولی تو سال جدید میخوام یوتیوب انگلیسی رو درست کنم. تایتل زدن رو امشب یاد گرفتم. هیچی یاد نگرفتی؟ کاری نکردم من که، تایتل آماده بود، فقط یه فونتش رو عوض کردم. اصل کار جای دیگه است سلطان علی، اصل کار جای دیگه است. سلام داش گلم آلبیون. احمد با تو کار دارن، طرفداراتن. اوکی لیتس گو. آقا تریلر 10-2-6 رو بریم با هم ببینیم چه سمیه. قسمت 3 الدرینگ هم میبینیم. ماچ بذار اول 10-2-6 رو ببینیم بعد بریم قسمت 3 الدرینگ هم میبینیم. امیرجون بهت قول میدم، قول شرف، قول میدم. Ahoy there! Hope you're ready for a bit of plundering fun. All hands on deck. اوکی. Time to see what these sea dogs are made of. لایومون میپره آیا لایومون میپره بچه؟ برادران گل
آیا استریم ما میپره؟ آره چی؟ او استریمم پرید؟ آقا چرا پس واسه خودم نمیپره؟ یعنی چی؟ What the fuck؟ استریم هلس که زده اوکی. آقا استریم قطع و وصل میشه بچه ها. امیر میگه 3 بار تا حالا استریمت پریده. یعنی چی؟ واسه چی آخه با استریم بپره؟ خودم زده همه چی اوکیه. اوکی. الان یه سری آخه یهو لایومون 7 نفر یهو شد 1 نفر، یهو 6 نفر از تو لایو پریدن بیرون. There be treasure awaiting. بوچر هم داره توی این 10 تا 6 بوچر داره هوک میزنه. به نظرم ریوارداش خیلی ریواردایی نیستش که بگیم اوه حتما بریم بازی کنیم، ولی میتونه خود گیمش باحال باشه دیگه. بتل رویال همیشه حال میده. سلام خیلی خوش اومدی. 2 هفته دیگه میاد؟ چی 2 هفته دیگه میاد سلطان علی؟ چی 2 هفته دیگه میاد؟ ده دو شیش اومده. اگه واسه آمریکا که اومده، اگه اشتباه نکنم واسه اروپا هم فردا میاد. چهارشنبه میاد. The plunder and adventure's about to begin. آره بابا اومده سلطان اومده. اینکه بیلیزارد مثل یکی میدونست عید نوروز ماساجی این قسمت آخرش گذاشته واسه بچه‌هایی که واسه عید ایرانیان قسمت آخرش گذاشته. اوکی لیتس گو. ویدیو خودم رو داره. علامت موت en cas de catastrophe naturelle. علامت موت. آقا اگه بازم استریم پرید حتما بهم بگید که باز یه لول کیفیت استریم بیارم پایین. باید وی من یکی رو دیدم که داشت چیکار میکرد، داشت 10 دو 6 بازی میکرد. بذار ببینیم پیداش میکنم. سلام محمد احسان جامی، خیلی خوش اومدی، صفا آوردی، صمیمیت. اوکی وو بتل رویال آل دی پایرت 10 دو 6. این که داره چیز بیلیزارد رو میبینه. بابا برو درتو بزن. گیم داری خودت بازی میکنی 10 دو 6. کی بود داشت بازی میکرد؟ باچارا داشت بازی میکرد. باچارا اگه درست زده باشم اسمشو. بابا باچارای وو بیا جون بچت. اسمش هم اشتباه زدی. اگه دونست میاریمش. باچارا داره بچه بازی میکنه. بریم ببینیم گیم پلیش چجوریه. 10 دو 6. Steak or chicken is kind of like my preferred protein source. کیفیت لایو 6 meals a day you could. محمد احسان خیلی خوش اومدی. آقا لایو رو لایک کنید. The meals per day don't really matter that much. It's just اینکه the داره amount of آندت calories میکشه. per day is what matters. And even past that, it's like amount of calories, probably like per week or whatever. It doesn't actually have to be per day, but the days are یه الان just 10 دو it's easy to 6 track per day. داره کوی که داره کلاسیک بازی میکنه یا چی؟ داره 10 دو 6 بتل رویال مود پی وی پی. اسم میکنم تایتلش کلیک How بیت people میگه. usually like kind of keep track of like a time interval that makes sense, right? Per day. Yeah. امازیا چه در میاری؟ ما به عشق تو اومدیم 10 دو 6 ببینیم بعد تو میگی 10 دو 6. آقا هیچ کدوم از شما 10 دو 6 رو بازی کرده یا چی؟ بتل رویال رفتید بزنید؟
سلام عظیم جون، خیلی خوش اومدی. ماچ به کلت داداش. سال نو تو هم مبارک داداشم. بریم ببینیم که خود دیولپرها در مورد 10.6 چه زری زدن. 4 ساعت پیشی. آجی ولی جدا 10.6 واقعا سورپرایز بود. یعنی هیچ کی فکرشو نمیکرد بتل رویال بیارن تو ورلد آف وارکرافت. البته که باید گیمو تا خود سال تحویل استریمه، نه تا ساعت 12 یک استریمیم، بعد یک استریمو میبندم دوباره ساعت 6-7 صبح سال تحویل دوباره استریمو باز میکنم. هیچ کی فکرشو نمیکرد آجی بتل رویال بیارن. البته باید گیم پلیشو بازی کنیم ببینیم چه جوریه. آیا گیم پلیش جذاب هست یا چی؟ حشری شدم گیم تایم بزنم واسه 10.6. شدم ارزش نداشته بشه گیم تایم نزنم. Hey everyone, welcome to Wowcast. We have a very exciting topic today, and with me I have two special guests. واوکست جدید در مورد 10.6 با 2 تا مهمون جدید. Hi, I'm Orlando Salvatore. I'm a lead software engineer on WoW. که این داشتمون اورلاندو سالواتوره، لیدر سافت انجینیر ورلد اف وارکرافت. اوکی. Hi, Bethany. Happy to be here. I'm Jeremy Fiesel. I'm Associate Game جرمی فیزال این اسوسییت گیم دایرکتور. Director on WoW. آجی چرا دیولپرهای ورلد اف وارکرافت قیافه‌هاشون همه عجق رو موهاشو سبز کرده؟ سبز عیده آجی، بعد موهاشو گره بزنید بختتون باز شد. So, what is that black flag on the roadmap for 2024? So, when we were thinking about what we wanted to deliver to the players in 2024, what we ended up landing on was that we wanted to do something a little bit different than the things that we did previously in یه با قصد که یه کار متفاوت نسبت به قبل انجام بدیم. Dragonflight. So that's what we're here to talk about today. It's a brand new event, and we're calling it Plunderstorm. خب ایونت جدید اسمش از Plunderstorm. We know. It is a pirate-themed battle royale-inspired event that takes place entirely یک ایونت با تم پایرت و دزدای دریایی با مود بتل رویال داخل ورلد اف وارکرافت within World of Warcraft and is available for all active WoW subscribers. هر کسی که گیم تایم زده باشه میتونه بازی کنه. All that said, what do we feel like is like the 3 sentences that encapsulates the coolest parts about it? So, Thunderstorm is World of Warcraft's take on a battle royale. It's an action-oriented game that lets you customize your build and basically your class every single match. You'll be able to start collecting. قبل از اینکه بازی رو شروع کنید باید کلاستون رو کاستومایز کنید، هیروتون رو کاستومایز کنید و بازی مچ 15 دقیقه‌ایه. آره دیگه یه گیم جداگونه است کلا. Collecting abilities through chests and by killing monsters, even killing other players. All با کشتن مانسترای توی مپ، پلیرای توی مپ و پیدا کردن چستا میتونید لول‌های جدید بگیرید، آپگرید کنید هیروتون رو توی مپ. من فقط میخوام بدونم که آیا زون جمع هم میشه؟ چون اگه زون جمع نشه خب یکی میره تای مپ قایم میشه، نفر اول میشه. سلام داشالی پی جی آر، خیلی خوش اومدید. سال نوت مبارک. all while trying to avoid a collapsing storm that is pushing players together. Whoever آره دقیقاً. زون هم داره، یه استورمی داره که پخش آجی خود پابجیه. یه زون داره که اینجوری بلک زون حالا یا بلو زون یا رد زون هر چی که اسمش هست اسمش استورمه. یه طوفانی میاد اینجوری جمع میشه و محوطه‌ای که شما توش بازی میکنید هی کوچیک‌تر میکنه. is the last team standing ends up winning. And you don't need to go through a quest line, you don't need to go through any previous content to be able to access this. This is immediately accessible for anybody who's an active. نیاز نیست که هیرو لول اپ کنید، نیاز نیست کوستی بزنید. یه مچه، یه بازی کلا جداگونه است. میری همون لحظه یه پایرت واسه خودت میسازی میری تو بازی. مود یه نفره و 2 نفره هم داره. WoW player. We expect even the most casual شنیدم هر کی عید رو تبریک بگه بهش 1 میلیون گلد میده. نه داداش ما الان اینجا خودمون عیدی بگیریم. عیدی ما یادت نره وقت گل سنوبره. بزن بیاد عیدی رو ببینم. دوشالی پی جی آر عیدی بده. دنبال چی هستی آقای علی آقا؟ دنبال چی هستی؟ عیدی بده. player to be getting tons of plunder and tons of rewards every day. You might even say that the first minute اوکی هر روز ریوارداش مثل این که تغییر میکنه. اوکی
Two are really a little bit more on the PvE side of things, where you're out fighting monsters, you're collecting a new set of abilities, and there isn't a huge amount of PvP combat until later on in the match. And I think it's important that that's like the core of the game, is that plundering, getting out and collecting chests and collecting items. You don't have to be the last person standing on the map in order to get a whole bunch of rewards. میگه حتما واسه اینکه جایزه های این ایونت جدید رو ببرید نیاز نیست که آخرین نفر توی مپ باشید. میتونید با کشتن حالا مانسترایی که تو بازی هست و حالا ترژری که تو بازی هست میتونید از تو اونام جایزهای خوبی در بیارید. اوکی؟ یعنی هر کسی، هم کسی که پی وی ای بازی میکنه هم کسی که پی وی پی بازی میکنه توی این ایونت براش فعالیتایی هست. Even just by dropping into the map and completing your starter quest, that gives you a bunch of rewards just for doing the usual things you would do for the first couple of minutes. And so no matter what, you should exit that map with a bunch of plunder, even if you're not the last person standing. So as we were thinking about what the best framework for this would be, it just came to us that, hey, it should actually be an event that feels like it's a little bit outside of the main system. So we یه ایونتیه که خارج از مین سیستمه. واقعا هم همینه. talked and we riffed about, hey, what would be the best theme for an event like that? We landed on pirates. Who doesn't love pirates? Because who doesn't love pirates? It's a fun theme, but also there's all these دیگه تم پایرت بهش داریم چون که همه پایرت رو دوست دارن. اوکی، تم پایرت واقعا جذابه. different pirate crews are in Azeroth, and you've got to ask yourself the question, if you're not the hero of Azeroth, what are you doing on a day-to-day basis? That's a great question. So we're gonna actually track some of our civilian NPC friends and play as those characters as one of the pirate crews within Azeroth that isn't the hero of Azeroth. All of that came together to give us this theme of Kegleg's crew and the pirate crew. یا شما میتونید کاراکترتون رو انتخاب کنید، کاراکتری که مثلا واسه بازی هست پایرت ها و دزدای دریایی که شاید هیروی واقعی مثلا ازروس نباشن، مثل حالتی که حالت مثلا نرمالش داره. سلام، ساعت چند میاد؟ والا چهارشنبه باید بیاد تو ریست هفتگی دیگه. واسه آمریکا اومده، واسه اروپا هم دیگه فکر کنم تو ریست هفتگی ساعت چنده؟ نصف شب اینا میاد. Plundering these relics that are being transported across the highlands. What will players see when they jump into this new event? When players enter this new event, they're going to notice that a lot of their core things that they're used to in World of Warcraft are different. When they get into the main menu, they'll have a brand new option available to them, which is میگه وقتی که وارد بازی میشید، وارد این مود جدید میشید، متوجه میشید که خیلی متفاوته با نسخه قبلی ورد اف وارکرافتی که بازی کردید. the Plunderstorm button. مثلا اینه بچه نکن، وارد که بازی که میشید اون بالا تب پلاندر استور رو انتخاب میکنی، یه همچین صفحه براتون میاره و اینجا شما اولا که باید انتخاب کنید که یه نفره میخواید برید یا دو نفره. مود یه نفره و دو نفره داره فعلا و رفیقاتون رو میتونید اینوایت کنید. اینوایت فرند داره، اینوایت فرند داره و یک کاستومایز کاراکتر هم داره. شخصیت هم میتونید کاستومایز هم بکنی. شخصیت هم سطح دوز دریایی دیگه هرچی هست. Click on that takes them to a separate menu which shows their character and their friends list, and they'll be able to invite players to their party all through the main menu. Normally you need to go into the game to invite another player into your party, but through Plunderstorm you're actually inviting them through the main menu. آجی میگه مثلا تو قبلا تو ورد اف وارکرافت اینطوری بود که اول بعد میرفتی توی مپ، بعد تو وارد بازی میشدی، بعد فرند تو اد میکردی. اینجا قبل از اینکه وارد بازی شی مثل پابجی دیگه، دقیقاً مثل پابجی و بقیه گیم بتل رویال، قبل از اینکه وارد بازی شی تو همون منوی اولیه و رفیقتو اینوایت کنی. یه خورده حاجی عجیب غریبه آخه. گیم شوتر نیستش که بتل رویالش کردن. گیم تارگتیه. Once you're partied up, or if you want to go in solo, you queue up and load into a match. When you load into a match, you'll notice that you're invited into a pre-game lobby area where you're able to try out new abilities and try out different mechanics that exist. میگه قبل از اینکه وارد بازی شید شما رو توی لابی میندازه که شوخی کردم به مولا. داشلی پی جی آر 100,000 تومان بچه رایج مملکت ما رو دونیت کرد. داداش من شوخی کردم گفتم ایدی بده. دمت گرم بابت فاکینگ 100,000 تومان دونیتت. ماچ به کلت. مرسی بابت فاکینگ 100,000 تومان بچه رایج مملکت. داش احمد میگه قرار بود اولی رو من بزنم، رفتم در وا کنم. آقا مرسی، ممنون بابت 100,000 تومان داداش. مرسی بابت فاکینگ 100,000 تومان بچه رایج مملکت. آقا ما شوخی کردیم گفتیم ایدی بده. به مولا شوخیه، هر چی میگیم شوخیه، اصلا دونیت اجباری نیست. دونیت از رو مرامه.
لوات حرام از رو مرامه دونیت هم چیز تو همون مایاست. آقا دمت گرم، عشق زیاد، مرسی داشتالین پی جی آر، ماچ به کلت داداش، دوستت دارم زیاد، عشقی فراوان داداش. شاین به ملا. آقا ایشالله که سال جدید خوبی داشته باشی، با خودت خانوادت بهتری کنی، سال جدید و عشق باشه، صفا باشه، محبت، صمیمیت، رفاقت، شفاعت. داداش شاین به ملا، مرسی بابت فاکینگ 100,000 تومان دونیشن. ماچ به کلت پسر، دمتم گرم، عشقی به ملا. چی داره میگه بچه‌ها؟ میگه قبل از اینکه وارد بازی شید شما رو توی حالت تریال میندازه که اونجا لولاتون رو تست کنید و هیروتون رو قبل از اینکه وارد مپ اصلی شید تست کنید. That's nice. جالب به نظر میاد. و بریم ادامه‌شو ببینیم. within Plunderstorm. So one of the coolest things about designing Plunderstorm has been just figuring out where we can break the rules in World of Warcraft. TLDR, when you're thinking about changing... آقا داداشم دمت گرم بابت فاکینگ 50,000 تومان دونیشن داش احمد. چراغ اول نشد ولی دومی. آقا مرسی، ماچ به کلت احمد جون، مرسی بابت فاکینگ 50,000 تومان دونیت، دمتم گرم داداش. آقا مرسی. چرا انقدر دارید وحشی ظهور میکنید؟ بذارید یه 10 دقیقه رو بعد استریم بگذره، 20 دقیقه گذاشته، ولی برام بذارید نیم ساعت از استریم بگذره بعد شروع کنید دونیتای رگباری رو. دوستتون دارم زیاد. داش احمد، ماچ به کلت، آلبیون داتایار، عشق منی. ابوالفضل جاوید، سلام بر حاج علی عزیز، سال نو مبارک. سال نو شما هم مبارک. آقا عیدتون مبارک، عشقید به ملا، همتون رو دوست دارم. ماچ به کله تک تکتون. آقا مرسی بابت فاکینگ 50,000 تومان دونیت داش احمد و 100,000 تومان دونیت داش علی پی جی آر، عشقید. مرسی بابت ایدی. آقا من شوخی کردم گفتم ایدی بدید، خدایی شوخی کردم گفتم ایدی بدید. باور کن. با این حال مرسی بابت 150,000 تومان دونیشن داداشای گلم، ماچ به کلتون، دوستتون دارم زیاد. 150,000 تومان وچه رایج مملکت. چه خبرتونه آقا؟ Let's go. up things that dramatically, it no longer made a huge amount of sense for your main character and everything associated with that character, all of your armor sets and all of the weapons and everything that you've collected over the years and your battle pets and your 36 different abilities. چی رو باور نمی‌کنین؟ علی نوشته باور نمی‌کنیم. چی رو باور نمی‌کنید؟ میگه بچه 36 تا ابیلیتی مختلف خیلی متفاوته با ورد آف وارکرافتی که تا الان داشتید بازی میکردید. کلا یه گیمی دیگه است، قوانینش متفاوته. حاجی خیلی دارم حشری میشم گیم تایم یوز کنم 10 رو فقط تست کنم. به نظرتون ارزش داره گیم تایم بزنیم براش؟ I don't know. کاش حداقل شما هم همه اروپایید حاجی. کاش یکی از شما 10 بازی کرده بود میگفت چه جوریه، جواب هست یا نه. Doesn't necessarily translate directly into this game mode. We wanted to start fresh and do crazy new abilities. So, as Jeremy mentioned, there's going to be brand new... حاجی یه انرژیزا گرفتم. میونه کلامتون رو بهتون بگم. یه انرژیزا گرفتم و چیزی که بهش توجه نکرده بودم اینه که انرژیزا اینجا میتونید بخونید، نگاه کنید نوشته. انرژیزای جنسینگ توش داره. و من از طعم جنسینگ متنفرم. اصلا بهم لذت نمیده خوردن این انرژیزا. الکی پول دادم مانستر خریدم، خدا تومن نمیتونم بخورمش. اینم شانس ما. من ریدم تو این زندگی. آقا بای دوی سال نوتون مبارک. بریم ادامه ویدیو. خواستم بگم که انرژیزای جنسینگ دار نخرید. من بازی میکنم فردا. آره ابوالفضل فردا بازی کردی بهمون بگو، اگه جواب بود باحال بود بگو ما گیم تایم بزنیم بریم بازی کنیم. به نظر جالب میاد بتل رویال این د فاکینگ ورد آف وارکرافت. و اولین نصیحت من واسه شما تو سال 1403 حتی هنوز نیومده، ولی آقا انرژیزای جنسینگ دار نخرید، خیلی بدمزه است. به مولا دیویش کنم. یه دونه مانستر باز شده دست یه آقا دکتری بوده فقط یه بار لب زده. چی رو گیوه وی کنم؟ See on classes or characters in there, because when you're thinking about developing a warrior... حاجی اینو میتونی تو بوته قایم شی پشمو. ماجی اینجا رو داشته باش فقط. So, as Jeremy mentioned, there's going to be brand new abilities that normally you wouldn't see on classes. حاجی میگه یه سری ابیلیتی هاست که قبلا توی
شاید توی سری از کاراکترها دیده باشید، شاید هم توی هیچ کدوم از کاراکترها ندیده باشید. or characters in there because when آجی اینو نگاه، یکی داره تو بوتا پشت این گاوه حرکت you're thinking about میکنه، developing a warrior ability, بعد برمیگرده طویش میکنه. what the fuck. آجی میتونی تو بوته قایم شی. من گیلاس فرض کن گیم بتل رویال جوی میشه. خب اینو نمونهشو دیدید 100% تو پابجی و بقیه گیما، اینایی که حاجی اصلا درگیری نمیکنن، میرن توی توالت قایم میشن تا آخر بازی. تو ورد اف وارکرافت هم میتونی بری توی بوته قایم شی تا آخر بازی، تا ته بازی. you want it to feel very warrior-esque, or you're developing a mage ability, you want it to feel mage-esque. Well, this, you don't have a class. You're actually going to be building a brand new kit every single time you're going into a match. And your builds may vary match to match because it all depends on what drops for you in the match. میگه اینجوری نیست که یه بیلد بسازی و یه کلاس بسازی و همیشه هم با همون کلاس بری بازی کنی. هر بار که میری تو بازی با یه بیلد جدید میری تو بازی و بعد یه سری حرکت‌ها بزنی، مثل حالا یه سری حالت پی وی ای هم تو بازی داره که خب قوی‌تر کنی هیرو تو، لول‌های جدید بگیری. Even things like auto attack doesn't work like how it works normally in WoW. میگه حتی آتو اتک هم مثل ورد اف وارکرافت نیست، یعنی کلا مکانیک بازی هم تغییر کرده. حاجی خیلی باید وقت گذاشته باشم واسه این مود 10-2-6 بتل رویال ورد اف وارکرافت. اگه مثلا کلا قرار باشه 2 هفته باشه، خیلی زحمت کشیدم واسه یه مودی که قرار باشه کلا 2 هفته باشه. به نظرم یه مودیه که قرار کلا پایدار بمونه تا ابد تو ورد اف وارکرافت، میتونه جالب باشه واقعا. It's going to be an active ability that you're constantly ولی using. میدونی چیه، تا نیاد و تستش نکنیم و گیم پلیش رو نبینیم نمیتونیم نظر بدیم. همونطور که میبینید راند بندی داره، نشینه راند 1 32 تا اسکواد هنوز هستن، 63 تا پلیر زندن. استورم اپروچینگ 37 ثانیه دیگه زون بسته میشه، استورم میاد. و ورد کوست دارید، ورد کوست داره، کاپیتان اوردرز ایکس مارکس د اسپات. بعد برینم پیش کاپیتان نمچی چیزی رو کالکت کنی. حالا نو مبارک، هر چی نگاه میکنی همون پابجیه، دقیقاً پابجی رو اووردن گذاشتن تو ورد اف وارکرافت. من فقط باید تستش کنیم. تا الان که خیلی جالب به نظر میاد، ولی تا تستش نکنیم نمیتونیم بگیم خوبه یا نه. امیدوارم زودتر بچه‌ها تست کنن بهم بگن. to attack enemies. One thing that's just baked into your experience is that you're going to have a health pot that's always سال نود مبارک. persistent. And we've slimmed down the UI compared to what World of Warcraft normally is. You may be used to the 12 buttons on your main action bar, and then you have a bunch of other action bars you can enable. Well, this actually only has 7 total buttons that you can press on an action bar. 7 تا لول دارید. یعنی توی این حالت بتل رویال ورد اف وارکرافت 7 تا لول دارید، یعنی 7 تا دونه اکشن بار دارید. اینجوری نیست 30 تا لول داشته باشی. واقعا متفاوته حاجی. You are not prepared. You were not as tough. $12. هولی شت، دمت گرم داداش. سورپرایز سال نو. ماچ به کلت ابوالفضل. به مولا تو قبلا ایدی به ما داده بودی، به مولا 2-3 روز پیش بود ایدی داده بودی. دمت گرم بابت فاکینگ $12. نزدیک 700-800 هزار تومن داداش. به مولا عشقی زیاد. مرسی بابت فاکینگ 700-800 هزار. زبونم گرفت رد دادم. آقا مرسی بابت $12 دونیشن. مرسی وای قلبم گرفت. وای مرسی بابت $12 دونیشن داداشم به مولا. داش ابوالفضل عشقی به مولا. ایشالله سالت خوبی داشته باشی، هم خودت هم خانوادت بهتر کنی، به هدفهای بزرگ برسی، سال پر از رفاقت، شفاعت، صمیمیت، مردونگی. دوستت دارم زیاد داش ابوالفضل. ماچ به کلت. مرسی بابت $12 دونیشن. من ریدم تو من ته قلبم ریدم به خودم. بچه‌ها میدونن. بچه‌ها تو چت یه پاکی قلبی. آقا اصلا به قول آلبیون اصلا لوات. آقا دمت گرم داشتم ابوالفضل. آقا ابوالفضل خیلی خفنی به مولا. داداشم ابوالفضل، ما آخر نفهمیدیم تو کجایی؟ دبی بودی؟
فکر کنم دبی داشته اون ابوالفضل، فکر کنم دبی. هر جا هست ایران نیست آقا، ایران تورانت باشه بهتره کنی. نوش جون سال پرباری داشته باشی عشق منی. ماچ به کلت. من روسیه هستم. ایول حاجی. اتفاقا من پسرداییمم روسیه است. پسرداییمم روسیه است، تحصیلی اونجا داره درس میخونه. جواب سلام. چرا به خدا جواب سلامتو دادم عرفان. مثل که تو بدون صدا استریمو نگاه میکنی. ابوالفضل جون ماچ به کلت آقا، دم همتون گرم. داشلی پی جی آر، داشتم احمد آلبیون دوتای آر و داشتم ابوالفضل جاوید. آقا مرسی بابت دونیشن. من ریدم به خودم $12 دونیشن داداشمی. اما دختره روس میبینی دلت وا میشه. داش احمد میگم داش ابوالفضل گذشته از اون دیگه. داش ابوالفضل بچه داره. شاید شما ندونید ولی داداشمون بچه داره. لطفاً شوخی‌های بد نکنید، سنش از شما بیشتره. احترام نگه داشته باشید. آقا دمت گرم ابوالفضل جون، ماچ به کلت، دوستت دارم به مولا زیاد، عشق منی، داداشمی. کاش ایران بودی با هم میرفتیم یه دوری میزدیم. حاجی من پسر داریم رفته روسیه، من ازش سوال میکنم یکی از بزرگترین دغدغه‌هاش اینه که غذایی که باب میلشه نیست. یعنی مثلا اومده بود ایران، مثلا ما برنج درست میکنیم، میشه بود که وای برنج، وای کباب. من دیدم خب دیگه برنج و کباب یه چیز عادیه دیگه. اونجوری بود که نه تو نمیدونی من تو روسیه پاره شدم. غذای روسیه رو واقعا دوست نداشتم. یکی از بزرگترین چالش‌هاش این بود که تو روسیه غذا خوب نیست. و یه چیزی که در موردش خیلی صحبت می‌کردیم بود که تو روسیه همه مست میکنن. یعنی به هر مناسبت و به هر غیر مناسبتی هر روز بساط عرق خوری به راهه. حالا اون که عرق کنن انواع اقسام مشروب ها دارن. این دو تا نکته رو خیلی در موردش صحبت می‌کردیم. یکی اینکه خیلی عرق خورن اونجا، دو اینکه غذایی که اونجا هست باب ملیش نبود. چرا اتفاقا هست، باید بدونی از کجا تهیه کنی. مسکو خیلی بزرگه. آره دیگه. بای بای مهدی محمدی اومده نوشته بای بای. آقاش اول سلام میکنم بعد بای بای. آلبیون زده ودکا. پاشیم بریم روسیه. ابسولوت. آره بودن که هست، ولی 100% کسی که مثلا تو ایران تایم زیادی رو زندگی کرده بعد یهو به عنوان دانشجو میره تو خوابگاه تو روسیه و خب دسترسی نداره به غذا، همیشه بخواد مثلا برنج و کباب بزنه دیگه. و اومده بود ایران خیلی مثلا براش کباب و برنج چیز خفنی بود. من اینجوریام که خب کباب و برنج دیگه. اونجوری بود که نه تو غذا اینا رو نمیدونی. باید وی دمت گرم داش ابوالفضل، ماچ به کلت. جای ما هم خالی کن موقع عرق نهنه خوردن. اولی سخته برای دانشجوها، واقعا سخته. آره کلا غربت سخته، هر جا بری اولش سخته تا عادت کنی. البته الان دیگه شهروندی گرفته پسر داییم و دیگه تو خوابگاه دانشجویی نیست باید وی. ولی خب آخرین بار که باهاش صحبت میکردم اینا رو در مورد غذا خیلی باهم صحبت میکرد و در مورد عرق خوردن میگفت به شدت مردم عرق خوری هستن، به هر مناسبت و غیر مناسبتی عرق میخورن. من اهل مشروبات الکلی نیستم کلا. چه بهتر داداش، بهتر، اصلا بهتر. الکل داداش، الکل بخوری نمیگم بدا خب، ولی هر چیزی زیاده رویش بده. الان خود من سیگار میکشم میدونم که دارم به خودم ضرر میزنم. هر چیزی زیاده رویش بده دیگه. روسا خیلی عرق میخورن، خیلی الکل میخورن. When you loot an item, it doesn't go to your bag. You don't have a جات خالی ابوالفضل جون. ما امشب شام چی داریم؟ غذای شب عید رو داریم. سبزی پلو با ماهی. سبزی پلو با ماهی. این همه کشور خوب چرا روس بابر ولمون کن. محمد احسان جامی ناموسن. آقا روسیه خیلی خوبه داداش. 100 هیچ از ایران بهتره. نه مثلا فکر کنید الان ترکیه خوبه؟ ترکیه شاشدونیه. ترکیه با ایران هیچ فرقی نمیکنه. ترکیه همون ایران، یه خورده فرهنگشون فرق میکنه. یا مثلا چه میدونم مثلا تایلند خوبه یا چی خوبه. داشت اتفاقا روسیه یکی از کشورهای قدرتمند دنیاست. خیلی کشور خوبیه روسیه. ولی خب یه خورده مردمش بی‌طاقتن تا جایی که من شنیدم. از ایران که خیلی بهتره. هر جور حساب کنی روسیه از ایران 100 هیچ بهتره. عشق منی ابوالفضل. separate frame that you're opening.
من هم نمیخورم، مخصوصا با چیپس و ماست حاجی. بعد ایرانی‌ها همه یا فقط چیپس و ماست. بدبختیم دیگه. اون چیپس و ماست هم خدا تومن در میاد واسمون بخوایم بخریم. همه با چیپس و ماست میخورن. نمی‌بینیم یکی بگه ما با کباب میخوریم، یکی بگه ما با پسته میخوریم. نه، چیپس و ماست از حسن بقال میگیریم. منظورم اروپا آمریکا بود. اتفاقا روسیه از خیلی از کشورهای اروپایی بهتره. من چون پسردویم اونجاست میدونم، نه از همشون، از خیلی از کشورهای اروپایی بهتره، مثل همین ترکیه که اروپا حساب میشه. آمریکا که اصلا هیچی دیگه. آمریکا حسابش از همه کشورها جداست و آمریکا خیلی سخته. آمریکا به همین راحتی رات نمیدن سلطان. و خودتو پاره کنه تو آمریکا رات بدن. آمریکا خیلی قوانین سفت و سختی داره. آمریکا خب کلا جداست، ولی باز روسیه از خیلی کشورهای اروپایی بهتره. Everything gets put directly onto your action bars, and then from there, that's also your spells. So you'll be able to cast spells, drop abilities, pick up abilities, all to one singular. سلام عرفان جون، به خدا 2-3 بار بهت سلام کردم من. عرفان تو یه شب منو سکته میدی. عرفان تو یه شب کاری میکنی من رد بدم. عرفان سلام. عرفان سلام یا ابوالفضل. Action bar without needing to manage anything else. So we've really. حاجی ولی این که توی بازی کلا 7 تا لول داری، یعنی بازیش ایزی تر از خود کمبت ورد آف وارکرافت یا خیلی ایزی تر از خود پی وی پی ورد آف وارکرافته. کلا 7 تا لول داری ایزی. 1 2 3 4 5 6 7. البته 1 2 3 میذارم من با کیو ای و 2 تا دکمه بغل موس. دیدم صدا قطع نبود. آقا به خدا سلام کردم. من از اورنج کانتری کالیفرنیا اومدم مسکو. به نظر من سطح هیچ مسکو بهتر از کالیفرنیا است به عنوان کسی که هر دو جا زندگی کرده. حالا من که خارج از ایران نرفتم، ولی منم با پسر دایم صحبت میکردم میگفت روسیه خیلی خفنه. البته همه جا خوب و بد، خوبی‌ها و بدی‌های خودشو داره، ولی روسیه یه کشور واقعا بزرگ دیگه. یکی از ابرقدرت‌هاست. یکی از مثلا کلا آمریکا ترسش کلا از روسیه است. یعنی آمریکا کلا روسیه میترسه. از ایران نمیترسه هیچ وقت، یا از ترکیه نمیترسه هیچ وقت. ولی خب از روسیه میترسه چون روسیه ابرقدرته و 100% توش خیلی چیزای پیشرفته‌ای هست. دانشگاه‌های خوبی داره. خیلی چیزای خفنی توش هست. 100%. خیلی تمیزتره. همه جا بدی. آره همه جا خوب و بد داره. Streamlined and simplified the experience. That whole thing, I think, ends up feeling just wildly different than the way World of Warcraft plays right now. Not only is it action-oriented combat, but you're grabbing your abilities from the ground and then putting them on your bar. You can swap the 4 different abilities as you find new and cool things. میگه میتونید بیشتر از 7 تا لول پیدا کنید توی بازی و سواب کنید. یعنی اونایی که بهتره دوست دارن رو انتخاب کنید، اونایی که دوست ندارید بذارید بره. ولی در کل 7 تا لول بیشتر نمیتونید داشته باشید. Or that you find certain synergies. نه دیگه واسه چی از تو روسیه فیلتر شکم بزنه؟ روسیه که فیلتر نیست. That work really well together. And then there's different rarities to the abilities too. So you can get everything from uncommon, rare, all the way up to epic levels of these abilities. You get higher level abilities. و لولایی که میگیرید 3 تا رنگ داره. کامن، ریر، اپیک. یعنی مثلا تو یه لولی رو داری، یکی دیگه همون لول رو داره، ولی لول تو از لول یکی دیگه قوی تره چون تو سطح اپیک اون لول رو پیدا کردی. پس تعداد لول ها کمه ولی لول ها رنگ بندی دارن. ضعیف، قوی، خیلی قوی. عرفان جون من زدم تو سر خودم باید سلام کردم دیگه چجوری باید سلام کنم؟ همه جا خوبی باید داره، بستگی داره از کجا خوشت بیاد، خود شخصت و اینم هست. خب ولی تو نری و زندگی نکنی نمیتونی بگی که من خوشم میاد. الان مثلا میتونی بگی من از آلمان خیلی خوشم میاد، ولی من شنیدم مثلا آلمانی‌ها خیلی نجات پرستن. میری اونجا هیچ کی باهات صحبت نمیکنه، هیچ کی بهت محل سگ نمیذاره، میگن تو چرا تو مثلا تو کله سیاهی. میدونی تا نری تو محوطه زندگی نکنی نمیتونی بگی که خوشم میاد یا نه. با چیزایی که از دور دیدی از اون کشور نمیتونی تصمیم بگیری. اسم این بازی چیه حاج علی؟ همش دروغ عزیز. میگن نتش مثل ایران محدودیت داره، فیلتر چک استفاده میکنن مردم واسه گوگل تلگرام اینا. ندادش، چه ربطی داره؟ این بازی که مود جدیده دیگه، ایونت جدید ورد آف وارکرافت 10.6 بلاندر استورم اسم ایونتش، همون پابجی تو ورد آف وارکرافت، بتل رویال تو ورد آف وارکرافت.
abilities as you progress in the match, but you may also just get one really early in the match, get super lucked out, and you get epic fire whirl right at the very beginning, and then you can go and wreck some people. And that's one. اگه همون اوایل بازی یه لول اپیک، لول خیلی قوی بهتون برسه، میتونید برید بقیه پلیرها رو حذف کنید یکی یکی. آجی داره خوشم میاد، میخوام بازی کنم. به نظرم جالبه. Things I think that makes it super replayable. Not only do you get a kit of abilities that are always going to feel different in every match, but also how the power curve changes is also going to feel pretty different every match too. Yeah, you know, we've experimented around with a lot of different spells and abilities, things that normally we couldn't do in World of Warcraft, and that's intentional as well. We want to make sure that when we're coming up with these brand new abilities, that they feel fresh, they feel awesome to press. It's not just ابیلیتی ها رو هولی شیت، میگه یه سری ابیلیتی اضافه کردیم که شاید تا حالا نمونهشو ندیده باشی تو ورد اف وارکرافت و هدفمون اینه که مثلا یه حس تازگی و جدید بودن به پلیرها بده. these brand new abilities that they feel fresh. ابیلیتی نگاه کن مثل شیش جاگرنوت میمونه، میپره بالا یو بوف میکوبه تو سرش. نگاه کنی awesome to press. الله اکبر. ابیلیتی رو but sometimes it's about the void چیه؟ oh man, I'm using an ability and this is just the most awesome ability I've ever seen. That's the type of stuff we want to inspire players to kind of jump into the next match and find even more cool stuff. And you can strategize. One of the reasons why I like playing duos is because it almost feels like you get twice as many abilities, and you can strategize. You're going to be the fire pirate, and I'm going to be the arcanosphere pirate. So do solo players and duo players play together? So the way it works is we have all duos in a match and all solos in a match. Duos, you can also, you know, pre-form a party with a friend and be able to get into the match with them as well. I think that it would end up being a little unfair to have solo players on the battlefield with duo players because duo players are coordinating, they're coordinating their spells and abilities. We made it really easy to use the ping system in-game so that it's really easy for you to communicate even if you're not talking with your partner. So they would already have an advantage and we wouldn't want to disadvantage our solo player like that. I think that duos also has the revive. دقیق متوجه نشدم چی داره میگه. مثل اینکه اونایی که دو نفره میرن تو بازی به اونایی که سولو میرن تو بازی توی یه مچ میافتن. Mechanic too, which is super cool, especially if you're a player that dies first, like I tend to. Me too. We shouldn't be on the same team. Absolutely, that wouldn't be good. I'll be on Orlando's team. So if your partner dies, you are able to revive them, but you're not able. اوکی بچه‌ها، مثل بقیه گیم‌های بتل رویال اگه یارتون بمیره میتونید برید دستشو بگیرید زندهش کنید. You're not reviving them the normal way you would revive a player in WoW. So you don't need to press any extra buttons or collect any spells that or items that do this. میگه مثل زنده کردن تو ورد اف وارکرافت نیست که مثلا یه لول ریستراکشن بزنی، میری روش کلیک راست میکنی زنده میشه. This is actually just something that is kind of baked into the experience that if you die, you'll have a ring around you, your partner can stand on you, and then you'll get revived and able to play the game again. Normally in World of Warcraft, when your character dies, you're looking at your character's corpse and seeing a release button on there. Well, with Plunderstorm, we knew that you wouldn't be able to release. So what are you going to be doing, looking at your corpse the whole time? Well, the engineers, you know, got together and they decided, hey, let's add spectating mode to this. So once you die, you can actually spectate your teammate until you're... وقتی که میمیری نمیتونی رو با روحت بری مثل پی وی پی به چرخی تو اون محوطه، میتونی یارتو اسپکت کنی ببینی داره چیکار میکنه. Either revived or unfortunately you're eliminated, and then once your team is eliminated you can spectate anybody on the entire map. So we wanted to really make sure that یه وقتی که یارت هم مرد میتونی بری بقیه رو اسپکت کنی ببینی دارن چیکار میکنن. دقیقاً مثل گیم‌های بتل و دقیقاً خود بتل رویاله، خود پابجیه، فقط به جای شوتر تارگتیه. we're kind of introducing new things in WoW that normally wouldn't exist in, you know, Dragonflight or in Classic or another variation of WoW, and make this pretty unique to Plunderstorm. دیگه سعی کردیم آپشن‌های جدیدی به بازی اضافه کنیم که نه تو دراگون فلایت نه تو نسخه‌های کلاسیک و به عنوان پلاندر استورم. There's other things that we kind of broke the rules on too, which was there's no fall damage. And everyone can double اوکی، jump. یکی از قوانین مثلا متفاوتش اینه که فال دمیج نداره. از بالای کوب بیفتی هیچ فال دمیجی نمیخوره. Everyone can double jump. And Just things that we thought were fun. Yeah, that's and- awesome. دابل جامپ داره. اولی شیت چت، همه میتونن دابل جامپ بزنن. وای حاجی هر چقدر میگذره بیشتر دلم میخواد بازی کنم 10 و 6. گیم تایم بزنیم به نظرتون یا چی؟ These are things that we can't do in World of Warcraft, and that's intentional because that's built around a very different experience. But here we said, well, we love WoW's combat, but we want to change up
به نظر خیلی جالب میاد. اگه گیم پلیش هم فان باشه خیلی باله. interact with WoW's combat. And we wanted to not only make it different for fighting other players, but also fighting monsters. All the یه کمبتش هم فرق میکنه با حالت معمولی. monsters have a different type of abilities that they're going to be able to attack you with. These aren't your normal just auto attack abilities whenever a mob. به نظرت این تا آخر گیم میمونه؟ یکی این که وابسته به DLC نیست، یعنی وابسته به اکسپنشن نیست، فقط گیم تایم میخواد. دو، اگه نتیجه خوبی ازش بگیرن 100% نگهش میدارن. این نظر منه. چرا که نه؟ اگه پلیرها بریزن بازی کنن خوششون بیاد، چرا که نه؟ ولی یه سیستم ریواردینگ مثلا مثل چی باید داشته باشه؟ بتل پس ورد اف وارکرافت میشه با تریدینگ پست. یعنی ریوارداش تونتون ریسرچ تونتون ریوارد جدید براش بیاد که ریواردا ملت رو مجاب کنه بازی کنن. که البته گفت خودش اولی ویدیو گفتش که جایزه های ما به همینایی که الان داریم بهتون نشون میدیم ختم نمیشه. قراره که ریواردای دیلی ریوارد جدید اضافه کنیم. خیلی بستگی به این داره که گیم پلیش چه جوری باشه. الان فقط داریم در موردش میشنویم. باید بیاد بازی کنیم ببینیم چه جوریه. Gets on you. These are going to be actually telegraphed abilities that you're going to see, cast in front of them. چقدر بد مزه است. Sidestep it. So there's actual mechanics tied to all of the monsters that are in the match as well. Like everything has become kind of more action-oriented combat, and that's one of the things we can accomplish when it's all encapsulated within an event. On top of that, I think a really cool part of this mode is that there's multiple layers of how you play it. So there's not only the spell acquisition, which we talked about. میگه چیز جالبی که هست اینه که روش‌های مختلفی هست که بتونید این گیم رو بازی کنید. خیلی باحال میشه. مثلا وقتی حوصله‌ات سر بره بیا یه دست بازی کنی. آره. But also you're leveling through this experience as well. You're getting more health, and you want to get that so that you hopefully by the end of the match have enough level under your belt and enough items under your belt that you can come out on top. I want to know what rewards can I این چیه حاجی؟ یه چیزی مثل رنون داره که لول اپ میشه. من فکر کنم اینو لول اپ کنی جایزه بهت میده. get from Thunderstorm? Because I'm a huge collector and there's got to be some. میگه خب در مورد سیستم کالکت و جایزه‌هاش هم بهمون بگو. میگه خب نخور، خب آخه حروم میشه، حیفم میاد حاجی. Something cool. It's plunder after all. Oh yeah, no, we've got a ton of rewards, a ton of intentionally pirate-themed rewards coming your way in Plunder. یه عالمه جایزه‌ای با تم پایرت داریم. Keg Legs crew, which seems like a lot, but you're going to zip through them pretty quickly. We want this to feel super rewarding, so expect to get a renown میگه level. مثل سیستم رنون، یه رنون داره که تا لول 40 میتونید لول اپش کنید و از توش جایزه بگیرید. یعنی اینکه حتی مهم هم نیست حتما نفر اول شی تو بتل رویال. اول هم نشی بالاخره اون رنونت لول اپ میشه و بهت جایزه میده. خب ولی اول شی 100% جایزه بیشتر میگیری. و میگه ولی اینجوری نیست که مثلا لول اپ رنونش خیلی طول بکشه. ما سعی کردیم کاری کنیم که خیلی تونتون شما رنونتون لول اپ شد تونتون جایزه بگیرید. You know, every 4 or 5 matches, at least a renown level a day for even your casual gamer. Every renown level that you level up has a reward associated with it. Everything that you unlock in this mode is also going to unlock in your transmog set for all of your main World of Warcraft characters. And then there's a couple of classic rewards in there as well if you're a World of Warcraft classic player. میگه جایزه‌ای که این تو میگیرید شیر میشه بین همه کاراکتراتون تو کالکشن هیروتون و یه سری از جایزه‌اش فقط واسه نسخه مدرنه، یه سری از جایزه‌اش هم تو نسخه مدرن هم تو نسخه کلاسیک. برای مثلا این بتل پتی که داریم می‌بینیم اگه برید بگیرید تو نسخه کلاسیک میتونید استفاده کنید. You can get a pet and a mount from this. Is there anything you're doing یه مانت واسه نسخه کلاسیک داره. این مانت واسه نسخه کلاسیک حاجی. عجب مانتیه واسه حاجی تو کلاسیک همچین مانتی خداست. پشمام. این مانتو میتونی واسه کلاسیک بگیری. واو. ریدوم. سلام سام، خیلی خوش اومدی. to make Plunderstorm fair for all players? One of the things we started discussing early on was whether or not we would support add-ons or try to put the majority of the information we're looking for. Yes. میگه قصدمون اینه که بازی بالانس باشه، همه فیر باشه، بازی منصفانه باشه. واسه همین هیچ ادانی کسی حق نداره استفاده کنه، بند میکنه کسی از ادان استفاده کنه، ادان مدان نداره. خیلی خوبه حاجی این که ادان کلا حذف شه. به نظر من خوبه که خود بازی همه چی رو داشته باشه، چون سیستم ادانا واقعا بازی رو آنفیر میکنه. یکی با یه ادانی واقعا بازی رو راحت‌تر انجام میده، مثلا با زیگور یا زایگور به قول گفتن یا رستد ایکس پی واقعا صرف تا صد بازی رو به توضیح میده. زایگور خیلی خوبه In the game world and in the mode.
Yeah, you know, World of Warcraft players are some of the smartest players in the world, and we're super excited for our players to check this out. One thing that we knew, though, is that we wanted a level playing field for all players to be able to play with. Third-party add-ons are awesome, and they're super cool to see, and what the community comes up with is amazing. But for this, we really wanted everybody to have the same exact experience, which... دیگه با اینکه ادانا خیلی چیزای خفنی هستن ولی ما می‌خوایم که همه تجربه یکسان داشته باشن، پس استفاده از ادان نداریم. مرسی بیلیزارد. Also made it challenging to make the event as well, because we need to make everything super obvious. When you're casting spells or you're attacking enemies, those things, you know, we won't have any assistance from any other add-ons, so we need to make the game really streamlined and approachable in that way. We've really spent extra time iterating on the UI and the UX, the visual effects in game to make sure everything is as clear as میگه خیلی روی UI UX بازی وقت گذاشتیم، اینترفیس بازی. یو آی بچه همون یوزر اینترفیس میشه. خب یعنی اون چیزی که شما تو صفحه میبینید، اکشن باراتون، جایی که لولاتون قرار گرفته، جایی که مپتون قرار گرفته. میگه یوزر اینترفیسشو خیلی روش کار کردیم و جوری طراحی کردیم که نیاز به ادان کسی نداشته باشه و همه تجربه یکسان داشته باشن. میخواد بازی یه جورایی بالانس باشه دیگه گرایند کردن نداره توش، ادان هم نداره توش. possible. Is Plunderstorm a recurring event? You know, we're really looking forward to seeing what players think of this event. It's a brand new thing for us. It's super unique and cool and different. And depending on player feedback, we will see what the future of Plunderstorm looks like. We would love to bring it back in some form. If you like Plunderstorm, you know... دقیقاً. داره میگه اگه پلیرها دوست داشته باشن اینو به همینجا ختم نمیشه. این ایونت رو آپدیت میکنیم، دوباره با مدل‌های جدید میاریمش و ادامه دار خواهد بود به شرطی که پلیرها دوست داشته باشن. آجی گیم تایم ما هم دقیقاً تایمی تمام شد که 10:06 اومد. دیگه چاره‌ای نیست، گیم تایم 2 ماهه باید بزنم. چنده گیم تایم 2 ماهه چنده؟ 1.200 پیاده شدی. Forums, please look it on social media. Let us know what you think. Let us know what you would like to see in a future iteration of it. I think importantly, now that we've got all this great backbone tech set up for creating these sort of in-game events, we can definitely look forward to making more in the future. So let us know what you think. Feedback is super important for us. It's actually something that we take very seriously, not only... میگه فیدبک واسمون خیلی مهمه، این که پلیرها چه واکنش نشون بدن و دقیقاً همون حرفی که زدم بچه‌ها. اگه تا الان ببین اینا همش تبلیغات بود. بخوایم خیلی واضح صحبت کنیم، خب هیچ بقالی نمیگه ماست من ترشه. تا الان در مورد نکات مثبتش صحبت کردن، چیزهای خفنش صحبت کردن و ما اینجوریم که عجب چیز خفنی. ولی حقیقت اینه تا نیاد و بازی نکننش پلیرها و نقاط ضعفش در نیاد، خب مشخص نمیشه که چقدر خوبه. چیزی که دختره چقدر کراشه، خجالت بکش، برو خجالت بکش عرفان. آقا امیدوارم واقعا اونقدری خفن باشه، یا اگه خفن نیست فیکسش کنن، درستش کنن و اونقدری خفن بکننش که کلا توی ورد آف وارکرافت بمونه. چون ورد آف وارکرافت یکی از ایرادهاش اینه که گیم مچ نداره توش. مثلا شاید الان به خودتون بگید خب دانجن داره دیگه، دانجن میری میزنی هر دانجن نیم ساعت 40 دقیقه. نه، چون واسه اینکه دانجن بزنی قبلش باید گرایند کنی، هیرو لول اپ کنی. گیمی ورد آف وارکرافت تا الان نداشته که قبل بری استارت کنی، بری تو یه دست بازی کنی دوباره از اول. میدونید چی بهت میگم؟ همچین گیمی تا الان نداشت که نیاز به گرایند کردن نداشته باشه قبلش و این اگه چیز خوبی باشه میتونه بهتره کنه. سرویس also internally, and we want to make sure this is a fun experience. شاید واسه جالب باشه یه سری از بچه‌ها گفتن که این پسره موسبزه چه کراشیه. اصلا لواط. So just like Jeremy said, get on the forums, get on social media. Let us know what you think. I am so excited to play Plunderstorm, and I'm sure all of you are as well. Thank you so much for joining me. Thanks, Bethany. It was great to be here, and we will see you in the Plunderstorm. Oh my gosh, see you guys. آجی این تایشو با هم دیگه چیکار کرده بودن ها؟ تایشو با هم دیگه از قبل هماهنگ کردن. آجی آخرش که تمام شد با هم دیگه میگیم See you in the Plunderstorm. ناکن
قبلش هم به یارو میگه الان وقتشه داشت باید این جمله رو بگیم. ناکن. I am so excited to play Plunder اون Storm. سبزه میزنه به اون یکی میگه الان وقتشه باید جمله رو بگیم. I'm sure all of you are as well. Thank you so much for joining me. Thanks, Bethany. It was great to be here, and we will see you. ناکن میزنه روش میگه یاد نری بگی see you in the plunder store. بعد جالبی که این داره تو دوربین نگاه میکنه، این سمت راستی داره توی دوربین دیگه نگاه میکنه. In the Plunder Storm. Oh my gosh. See you guys next time. حالا اومده یا نه حاجی؟ احساس میکنم هنوز حتی واسه آمریکا هم نیومده. ریست هفتگی میاد. فکر کن اخبار جدید بچه بیاریم. اخبار مثل پشگل داره خبر جدید میاد. یادی که بهش همه گرفتن این بود که ریلیز گلوبال نش و از حالت سورپرایز در اومده دیگه. مهم نیست به نظر من. واقعا سورپرایز شدیم ما. این که بگن از حالت سورپرایز در اومده به نظر من چرت و پرته. این که ریلیز گلوبال نره خب نداره چه فرق. ببین اینا دیگه گیر دادن به گوز و شقیقه است. نه چرا گلوبال ریلیز نداشت، نه ما سورپرایزمون خراب شد. بابا اینا چرت و پرته. اصل گیم پلیه. مهمترین نکته کمبت و گیم پلیه. گیم پلیش چجوریه، خوبه یا نه؟ اگه خوبه ایول دمشون گرم. اگه گیم پلی خوب نیست گیم پلی رو فیکس کنن. این که چرا دیر اومد، چرا زود اومد، چرا اینو من دیده بودم اتفاقا. این حرفی که داریم میزنیم ابوالفضل دیشب پریشب تو لایو بود داشتیم نگاه میکردیم که 2-3 تا ویدیو بلولار گذاشته بود در مورد همین ریلیزش که چرا گلوبال ریلیز نداره. خب که چی نداره که نداره سلطان. یعنی نه که مثلا بد نباشه، اونقدری مهم نیست که بخوایم روش مثلا تمرکز کنیم بگیم نه گلوبال ریلیز نداره پس دیگه به درد نمیخوره. نه بابا به نظرم میترکونه. خداییش سورپرایز بود، واقعا سورپرایز بود. خب no raid rotation in season 4 splash screen. آجی سیزن 4 دراگون فلایت رید روتیشن نداره، یعنی فقط یه ریدو میزنیم. ریدو قرار نیست به حالت چرخشی عوض شه. این لودینگ اسکرین سیزن 4 بچه‌ها. No rate rotation. The text of this splash screen may indicate that there is no rate rotation this time. One of the biggest criticisms of fated rate was that only one rate was available each week, and it changed from week to week, making you reproc a new rate every week. If this is true, you will be able to pick your favorite if you want. Okay. قبلا این شکلی بوده که تو فیتد مثلا شادولند هر هفته یکی از ریدا بود، ولی مثل این که تو سیزن 4 دراگون فلایت شکلیه که هر ریدی که دلتون بخواد میتونید برید بزنید. اینجوری نیست که هر هفته فقط یه رید باشه. این هفته تو کدوم رید دوست داری بری بزنی همون رید برو بزن. جالبه. علی یکی دو تا فیلم که دیدی حال کردی معرفی کن تو عید ببینیم. فیلم هاجی من جدیدن سریال دارم میبینم. وایکینگو ندیده بودم جدیدن نشستم دیدم کلشو. سلام محمد احسان خیلی خوش اومدی. سلام مرتضی خیلی خوش اومدی. خبر بعدی دیابلو 4 که کاری بهش نداری. ایووکر رو این چیه بذار ببینیم تو 10 توشی. تغییر کلاسا مثل پشگل داره تونتون خبر جدید میاد. داشت دیسکوردت آپدیت میخواد نمیدونم چرا به چشم با چپت تو دیسکورد مهم نیست. من همونم تو کدومی؟ عکس تو عوض کردی؟ عکس فقط عکس یوتیوب تو عوض کردی. من آدم دیگه. لول دریم برس اند فایر برس مثل که قراره باف شه. این واسه من خیلی مهم نیست. بریم خبر دیگه. اوکی لژندری فایراک که نگرفته بودی ابوالفضل میاد تو سیزن 4 دوباره مثل این که. این خبرم بخونیم.
PTR سیزن 4 هم اومده دیگه. الان خیلی دارن PTR سیزن 4 رو میرن تست میکنن. Nazor and Firalas legendaries return in season 4. Upgrade item data mine. دو تا آیتم لژندری داشتیم توی کل دراگون فلایت دیگه، جفتش توی سیزن 4 برمیگرده. یکی این اسمش چیه؟ این وان هنده که واسه ایووکرا بود. یکی هم ویپن لژندری فایراک. اگه نگرفتی مهم نیست، تو سیزن 4 میتونی بری بگیری. اون تایمی که باید دراپ میشد نشد، تو سیزن 4 با آیتم لول بالاتر دوباره گذاشتنش دیگه. حالا دوست داشتی میتونی بری بگیری. نیو اکسپنشن متا اچیومنت. این اچیومنت جدید متا این چیه؟ New Dragonflight Expansion Meta Achievement Award Evoken Taiwan Month. اوکی این مانته اچیومنت جدیده. اچیومنت Award Evoken رو که بگیری این مانت رو بهت میده. باید والت آف اینکارنت و اچیومنتش رو داشته باشی. کل باسای والت آف اینکارنت رو باید زده باشی تو هر مثلا تو هر سختی ها، نه صرفا میتیک، حتی رید فایندر هم بزنی بهت میده. رید ابریوس رو باید زده باشی. رید امیل راسیل رو باید داشته باشی. همه دانجن های دراگون فلایت رو تو درجه سختی میتیک باید زده باشی. حتی میتیک صفر هم قبوله. کل کوست کمپین های دراگون فلایت رو باید زده باشی. یه سری کوست ها رو باید زده باشی. یه سری کوست های خاص تو دراگون فلایت رو باید زده باشی. 8 تا دیلی کوست کامپلیت باید بکنی. و کسایی که هاردکور پلیر هم دراگون فلایت کامل بازی کردن، خود به خود اچیومنتش کامپلیت میشه و این مانتو بهتون میده. به نظرم مانتش اونقدی خفن نیست، بد نیست، ولی جا داشت مانت بهتری بدم واسه این اچیومنت اوورد اووکن. و تویچ دراپ، تویچ دراپ جدید داره میاد آجی دیگه. از این تویچ دراپ به بعد دیگه بعد برید از تو تویچ نگاه کنید ما رو که براتون دراپ کنه تویچ دراپ ها، ببینم چی کار میکنید. از 22 مارچ داره میاد. New patch 10.26 Dragonfly Twitch drop Fathom Pet available March 22. 22 مارچ کی میشه؟ امروز 19 مارچه. 22 مارچ میشه جمعه. از روز جمعه سوم عید تویچ دراپ باز میشه. تویچ دراپش هم تویچ دراپ باحالیه آجی. ببینیم چیه، تی سی جی کارته یا چی؟ باثوم پت یا تی سی جی کارته به نظرتون؟ نه تی سی جی نیست. تی سی جی نیست. باید وی خیلی خفنه ولی انتظار میرفت تی سی جی باشه ولی تی سی جی نیست. چیز خفنی آجی. از جمعه تو تویچ بیایید نگاه کنید که بگیریدش دیگه. تویچ دراپ 4 ساعت تو تویچ لایو ببینید از ورد آف وارکرافت بهتون میده. هات فیکس دیابلو که واسه مهم نیست. سیزن 4 میتیک پلاس دانجن تیونینگ نیو اند ریورک ابیلیتی. بزنید نگاهی ریزی بندازیم. میتیک پلاس سیزن 4 اوکی. دانجنا رو که امروز توی ویدیوم گفتم همون دانجنای اصلی خود دراگون فلایتی که سیزن 1 بود
برنینگ چین یه سری از لول ها تغییر کرده، لول یه سری از باسا که من حسشو ندارم الان بخونم، خیلی زیاده، ولش کن. این خبر بعدی. New faction meta achievement new mount reward from Dragonflight factions. اوکی، اچیومنت جدید واسه فکشن ها و مانتی که میده. مانتای خیلی قشنگی نیست، جا داشت مانتای بهتری بیاره از نظر من واسه اچیومنت آخر دراگونفلایت. New faction meta achievement new mount reward from Dragonflight factions. این مانت یه کدو، البته کدوی قشنگیه واقعا. او کلی باید با همه چیا اچیومنتیه دیگه، کلی کار باید بکنید تا اینو بهتون بده. وای ولی مانت زیباییه. 750 اوکی. ایونت آجی 10 تا 6 رو بزنید بهتون تریدینگ تندر هم میده. اوکی، این جالب شد آجی، جالب شد، واقعا جالب شد. شب بخیر داشلی پی جی آر، دمت گرم بات فاکینگ 100,000 تومان دونیشن. ماچ به کلت، برو داداش، برو شاید بخیر. آقا ایونت جدیده پابجی ورد آف وارکرافت یا همون پلاندر استورمو اگه بزنید توی لول 31ش مثل این که بهتون 750 تا تریدرز تندر هم میده، خیلی خوبه. رنون 24ش بهتون 250 تا تریدرز تندر میده، رنون 33ش بهتون 500 تا تریدرز تندر میده که تو ویدیویی که با هم دیدیم گفتن که رنوناش خیلی سریع لول اپ میشه. آجی خیلی جایزهای خفنی داره میده این ایونت جدیده، واقعا آدمو داره کاری میکنه. من گیم تایم میزنم، من فردا گیم تایم میزنم. اینم که دیدیم توی ویدیو یه سری از آیتمایی که توی حالا این ایونت جدید میتونی بگیری، نسخه کلاسیک هم میتونی استفاده کنی ازشون. بریم ببینیم چیه. این پته است که پته واقعا قشنگه. از اون مهمتر این مانته است حاجی، این مانته رو تو نسخه کلاسیک بهت میده. واو حاجی پشمام. بچه‌هایی که کلاسیک بازی نکردن شاید اینجوریه که بابا چی داری میگی، یه مانته دیگه. بابا تو کلاسیک اصلا از این مانتا نداری، تو کلاسیک یه خر میخری، خدا تو هم باید پول بدی خره رو بخری. یه دراگون بخوای بگیری پاره ای، باید 2-3 ماه پشت سرم اچیومنت پر کنی تا به دراگونا رو بده. بعد همچین مانت خوشگلی تو کلاسیک بهتون میده، دمش گرم. حاجی کلاسیک پلیرها حتما باید برن ایونت جدید رو بازی کنن، این مانت خیلی خداست، واقعا ارزشش خیلی زیاده. پشمام، فقط میتونم بگم پشمام. تالنت جدید به میست ویور که واسه مهم نیست. اوکی، یه سری مرچ هم داره توی استورش میفروشه که ما بهش دسترسی نداریم. شاید ابوالفضل از روسیه بهش دسترسی داشته باشه ولی ما که بهش دسترسی نداریم. یه سری مرچ هم داره میفروشه، مرچ 10 تا 6 پیرنایی که روش عکس این پایریتر داره دیگه. ما که بهش دسترسی نداریم، هر کی دسترسی داره بره بخره. دیتا ماین دراگونفلایت ریت تیونینگ اینم مهم نیست. خبرها رو خوندیم، تمام شد. خبرها رو خوندیم. ولی اینکه جایزه هاش توی کلاسیک هم قابل استفاده است این ایونت جدیده، این خیلی باحال بود، خیلی خفن بود. همه الان دارن در مورد 10 تا 6 صحبت میکنن. فکر نکنم نکته خاصی در مورد 10 تا 6 باشه که ما بهش نپرداخته باشیم. هر چی بود گفتیم دیگه. فقط میمونه گیم پلیش، به اونم باید صبر کنیم فردا ببینیم چه جوریه. امیدوارم خوب باشه، امیدوارم جواب باشه. یا یکی از بچه‌ها بود میگفت تو رو قرآن برو پارت 3 پاندا رو ببین. بریم اینم ببین، پارت 3 پاندا رو هم ببینیم، به عشق ام سونیک بود کی بود. بریم ببین. نزدیک خونه ما یک بلیزارد شاپ هست، یک بار میرم فیلم و عکس میگیرم میذارم تو دیسکورد. 100% بذار حتما چک میکنیم، تو لایو استریم میریم میبینیم. عشق منی به مولا زیاد. به شب الفضل برو بذار، ما که نمیتونیم، تو که دسترسی داری برو بذار.
من خیلی دوست دارم یه بار تو بیلیسکان شرکت کنم. شاید شرکت کردم. میشه بالاخره. اگه بخوای میشه. لود نمیکنه. لود کرد. انشالله. تبلیغاتو تموم کن یوتیوب. بس تبلیغات. کیک دقت نکنید. اومدم بگم 2 تا قسمت قبلی اگه ندیدید اول اون رو ببینید بعد بیاین سراغ این قسمت. آجی چرا اینقدر زشته؟ شلاق رو من اثر نداره. من سفید پوستم. آجی جملات نجات پرستانه نگو. اگه همینو به انگلیسی میگفتی الان یوتیوب بنت کرده بود. خوشبختانه یوتیوب خیلی نمیفهمه فارسی چیه، وگرنه خیلی از کانالا بم بود آجی. داش من رادانو زدم. تو اصلا هر کی باشی انگول میکنم خارتو. ای بابا خودشه. اسکی میری پوتکی مگه؟ اوه واسه ببینم اگه من هرچی برمیدارم تو هم برمیداری پس لختی با مشتم دیگه رو بزنی. آقا رضا آقا رضا درش بزن. علی بمیر با ناموس با مزه جذاب خوش. آجی بمیر با ناموس تیکه من بود. خیلی تیکه توپالی انداخت. بله خیلی تیکه سنگینی انداخت. بمیر با ناموس لفظ من بود. غلط میکنی بمیر با ناموس استفاده فلان. فاک. بازم دوباره اون داستان تخمای آیرون من. شد وایساد. نه یا بابا کجا میای؟ نه بپر. فشار بخور. سنگ چرا باید آجی سنگه هر جا بره دنبالش میاد. بالا اومدن تو نپذیرم بابا. رد شو. الان وای میزنه بهش. درست اومد جایی که من وایسه. وای تو دیگه خیلی دیوسی. زن تو گو. ولکانو مینو آبودان. آجی واقعا همینه آجی. من رفیقام که بچه اهواز و آبادانن یعنی تعریف که میکنن از شهرشون اینجوریه که اینجا جهنمه، اینجا آفتابش پارت میکنه و واقعا اینجا آبودانه بچه ها. یه روز عادی در آبودان. چه سبی بود؟ چیزی هست. داری چه گویی میخوری لعنتی؟ داری چه غلطی میکنی؟ به یه جنازه هم رحم نمی کنی. ملت ما چقدر حشری هست میکنی؟ کام وایسا. تو کامرانی، تو کامیاری، تو هم بابا کامی. حالمونو با هم زدی. میزنه آب سفید ازشون میپاچه. کامی این چیه؟ یه دکه. بابا دوباره نه. بس من فقط باس اصلی رو میخوام بزنم. برو کنار. باس اصلی فقط من. بابا ای خدا. این چه سمی. ای خدا. باس اصلی من فقط میخوام. رسیدن به باس از زدن خود باس سختره. اینقدر که این مینی باس های خب مینی باس رو بکش برو دیگه. جلوت سبز میشه. فنای این یادم مونده. یادم مونده این فنش چقدر رو مخه. بازی چیل جهت رفع فشار. این چه بازی؟ فشار چیه؟ دارم کشاورزی میکنم. باس اصلی. این چه سمیه حاجی. اوه این از مال منم یه کوچولو بزرگتره. ولی اوکی من قوی تر از تو هم. من
استاردیو ولی اسم بازی است. او بخورم او بیداداش بیا در موردش صحبت کنی داداش. آجی این باسو چجوری باید زد؟ میگیره میخورته دیگه یه با ذره سرش کاری نداریم. اوی داغه بیناموس داغه. خب چرا میری تو؟ بابا ظلمه این. چرا اینا دمج این زیاده باباش. خیلی قویه. به شدت قویه. اینو بگیر دیگه. آها از دور بزنش. کل مدت آره دیگه از دور بزنش. و زدم. در اونم هم عروسی بود که زدم. آره دیگه این نیزه رو میگیری از دور میزنیش دیگه. اما فیز 2 داره. بابا کاتسین چیه دیگه بمیر. فیز 2 فنی داره. آجی قیافش خیلی انگار با مایتابه زدی تو صورتش. جا خالی دادنش عذاب جهنم. فول آلبوم ساسی. داداش آقا فول آلبوم ساسی. داداش نمیدونم شاید من کیبوردم نمیتونم داز بدم. دسته‌ای فرمونی چیزی میخوای اینو داز بدی؟ هر کدوم از این اسکلتا انقدر دمج داره. خودش با شمشیر میزنه از زمینم لاوا در میاد. اصلا خیلی این کار کثیف و طاقت فرساه. آرمونم هم سنگینه نمیتونم سریع بدوم. من برم فنه اینو یاد بگیرم بریم قوی بزنیمش. قوی. لخت شد. احساس میکنم با یه ساعت تأخیر داری این چتو میفرستی الیاس. بله دست کرد از تو دهنش شمشیر بیا اینو بخور. Oh, brother, this guy stinks! اوکی کشتش بالاخره. داداش نیزتو میخوای؟ بیا نیزه منو بگیر. کسی نیستش که. کجاست؟ یهو از هیچی چی در اومد. آقا رضا من اینو نمیبینم تو میبینیش؟ Scotland forever! آی دمت گرم آقا رضا. آجی ایلوژنی که سامن کرد دیدش واقعا دمش گرم. خیلی وسیله داره اینجوری ادیت میزنه. داداش اگه قرار بود ویدیوت 70,000 تا بازدید بگیره یه 24 ساعت واسه ویدیو وقت میذاشتی. چرا که نه؟ دمش گرم. ولی وقتی مطمئنی که قرار ویدیوت 70,000 تا بازدید بگیره 2 ساعت یه 24 ساعت براش وقت میذاری. چرا؟ واسه این ویدیو قشنگ 10-12 ساعتی وقت گذاشته شده. ولی خب 20 ساعت. آقا رضا کمک. شو آقا رضا به خدا اگه روح نبودی همینجا برات یه ساک. یعقوب چیه حاجی؟ درخت چیه؟ از اون درخته تا اینجا یه ربع راه بود. یه دونه مینیباس جلوم در نیومده. عادت ندارم. الان یکی میده خشکه تو بچه. بیا اینم مینیباس. به به مرد شاشی. اسمش هم چقدر درازه بابا. فرست الدن رو چقدر سگ این بابا. بذار نفس بکش داداشم. آقا رضا رو زد پاره کرد. آقا رضا رو یه لحظه
آقا رضا پاره شد جفتتون. آره موقع مردنش هم داره میزنه. کیه این؟ همینه دیگه اسمش چقدر درازه. سگ. بی تربیت. میتونیم بیاریمش باز کمکمون کنه ولی نداداش ما آقا رضا رو داریم. آجی چقدر باساش کریپی و سمه آجی این بازی. سلام. من تو رو نزدم. ممل جی تی از تویچ خیلی خوش اومده. ببخشید به هر کیونی که دستشه. شمشیر LGBT شمشیر LGBT بود. روز این رود کار میکنه. لیتس گو. بنا تکراری شده پیرمرد. Put these foolish ambitions to rest. کی گفتی پیرمرد؟ گو خوردم و برای مواقع ساختن دیگه. من گو خوردم آقا رضا کمک کن. انم بخوری فایده نداره. آقا رضا رو زد پاکون. داداش زدی تخت پادشاهی و گوی. آهای زدی منم گوی. آقا رضا درش بزن. آقا رضا درش بزن. آقا رضا درش بزن. آقا رضا داداش همی آقا رضا. آقا رضا مرد. آجی واقعا شمشیر LGBT بود. آقا رضا مرد. آقا رضا. آقا بدن کراش 90% دخترای ایرانی. بابا بچه جمعتون جمعه. ارفان میکن قزوین مقاومت نکن. قزوین باشو. قزوین چیه؟ امیر خواستار اسم رفیقاشو داره میگه آجی. امیر وایسا. امیر یک گوسفنده دیگه. میزنی منو امیر. این زنگوله الان این چیه حاجی؟ این چه سمیه من دارم میبینم؟ کجای این یاروه؟ خایشه دیگه. اشین الان جرت میده. شین دیگه. آی داره میشینه. آی بابا رو من نشین. وایسا رو من نشین. وایسا رو من نشین. رو من. شاید بپرسید چرا اینو آوردی پایین؟ آقای آیتمشو برداری؟ نه. به جنازه؟ اجلی من از اینجا نگاه میکنم که تویچ هم ویو داشته باشه. عشق من ایماچ به کلت. What the fuck یه خایمالی میکنه. کمدی. چی شد؟ اسکال نمیتونی بیای رو آسانسور؟ قرار نبود بیای رو. قرار نبود. نمیتونی تو بیای رو آسانسور. چطوری؟ آی خدا نمیشه دیگه. ما ایزا بریم مینی باس جلومون سبز نشه. چی شد؟ یه تاریک شد. اونم دوتا. سامبر 8 بده. بابا این سامبر واه فرودگاه ما. شابل فضوی چه سمی بابا بود. دیسکاور انه. بشین بابا گاییدین آقا گاییدین همدیگه رو نکنین آقا. هی عاطفه. انقدر عاطفه باشه دیگه. 10 بار گفتی عاطفه. بس دیگه. چیه؟ سینی استیل دست هیئته. آقا سایز مهمه. چای پخش کنه هیئته. بابا یه لحظه وایسا نزن. شنبولش قد خونه ای ماست. همونو بنداز رو من کارم تمومه. بابا بذار جوکامو تموم کنم. بعد مونویلمو لول 9 کردم. علی منو میبینی به من میگن سیاه. آقا رضا حواست به اون سینیه باشه. آقا رضا بپا تو رو خدا. آقا رضا آقا رضا وان شات شد. آقا رضا کوکو شد. خب بچه من این پارت نمیزنم بمونه برای پارت بعد. بچه امیدوارم پارت بعد نخواهید و همینجا الدنی. نظر تو چیه؟ امیر بابا اسکو. امیدوارم دیگه بابا. اونایی که همه ویدیو رو میبینن ولی ساب نمیکنن. باشه گرفت امیدوارم دیگه بابا. این چه سمیه دارم میبینم. باشه
منظورش با من بود یعنی؟ پاندا شرمنده، ولی من نمیخوام سابسکرایبت کنم پاندا. آخه ویدیوهاتو من نمیبینم که، اینم به خاطر اینکه اینقدر ایم سونیک گفت رفتم دیدم. آخه ویدیوهات گیمایی که من بازی نمیکنیم. الدر رینگ هم حالا زیر سیبیلی دیدیم. شرمنده آقا رضا. منو توتولی بزن ولی من ثابت نمیکنم. آقا سابسکرایب کنی یک نفر رو ولی ویدیوهاشو نبینی، داری در حقش ظلم میکنی. واسه میشه چنلش ریتش بیاد پایین. ما که قرار نیست ویدیوهاتو ببینیم پس سابم نمیکنیم دیگه. اوکی. بازم خبر جدید. هم مثل پشکل داره خبر میاد. ریورک دانجن ترینکت که هیچی مهم نیست. افلیکتد افیکس بافت. افیکس ها باف شده. ساجستد ویدیو مستر جی ام. پاس آف the تایتان کاتاکالیسم اسکرپ کاوننت سیستم. این چیه؟ این ببینیم چیه. مستر جی ام. تبلیغات. بچه‌ها ساعت 6 صبح هستید؟ 6 صبح هم سال تحویل چی بذاریم؟ لایو استریم بذاریم؟ هستید یا چی؟ چت کنید هستید یا چی؟ به لب ساحل و می ناب و لب آب و دلبر نیکو سرشت. ای به تخمم که نرفتم. اوکی اینم شعری زیبا در سال جدید. Hello there and welcome back to another video. Today we're going to talk about a scrapped Cataclysm system called Path of the Titan. من به احتمال زیاد تا صبح بیدارم. من ساعت 12 یعنی یه ساعت دیگه لایو استریمو میبندم. دوباره ساعت 6 صبح تایمی که سال تحویل میشه دوباره لایو میذارم. عرفان هوشیار میگه نه حالا میذاریم 2 نفرم بودن. یه نیم ساعت یه ساعت هم موقع سال تحویل لایو استریم میذاریم. خب تو این ویدیو میخواد در مورد سیستم گلایف یا به قول گفتنی اسکرپت کاتاکالیسم کلاسیک صحبت کنه. Let's go. Titans. Now you may have heard about this before because it was fully announced at BlizzCon 2009 with the Cataclysm expansion. دیگه احتمالاً شاید در موردش بدونین چون سال 2009 که اولین بار کاتاکالیسم اومد بلیزارد توی بلیزکان در موردش صحبت کرد. Okay. In this video we're going to talk about everything we knew about Path of the Titans and why it was cancelled before the launch of Cataclysm. But میگه میخوایم در مورد همه چیزش صحبت کنیم و ببینیم که چرا کنسل شد. اگه کنسل شده چرا ما باید در موردش ویدیو ببینیم؟ اگه کنسل شده چرا این ویدیو رو ساختی؟ بدم کنسل نشده. ببینیم. Before we jump into that, guys, just want to thank the sponsor of this video, and that is boot.dev. The folks over at boot.dev. اوکی اسپانسر این ویدیو boot.dev. believe the علی 10-6 فردا میاد. بله. smartest way to learn code is to make sure you're never bored. Boot.dev is online, self-paced, and feels like a captivating RPG game. The platform is designed to get you writing a ton of code, because getting your hand on the keyboard and shipping projects is the only way to really learn. With Boot.dev, you can learn sponsoring this video. Right, so yes, this video is going to talk about Path of the Titans, which is the Cataclysm scrapped covenant system. I think I'll do that as the title. Maybe. Path of Titan, Cataclysm scrapped رنون سیستم. یعنی حالت کاوننت یا حالت رنون سیستمی که توی کاتاکالیسم هست یا هست شده دقیقا نمیدونم. ببینیم چی میگه. We'll see. Yeah, so as mentioned, this was announced at BlizzCon 2009 alongside Cataclysm. Obviously, Cataclysm Classic is on its way now, so I thought it was just perfect timing to talk about this scrapped system and everything we knew about it. We knew a lot about this system. They really went deep at BlizzCon 2009 and then just ended up scrapping it, which is kind of crazy. So basically what Path of the Titans was is like endgame progression at max level. The goal of the system was just to progress your character at max. یه سیستم اند گیمه که به هیرو پاور شما کمک میکنه، مثل سیستم کاورنت تو شادولند مثلا. و خب این سیستم هست تو کاتا یا نیست؟ داره میگه یه سیستمیه که حذف شده. و اگه حذف شده در موردش صحبت میکنه. Level instead of leveling and things like that, it's just kind of a progression system. Obviously this type of content ended up coming back. الیسون فارم میگه تا صبح بیدارم. اوکی پس
حداقل 3-4 نفری هستید تو لایو. in World of Warcraft later on with things like the artifact system and like BFA and Azerite and things like that. But yes, this یه چیزی مثل آزروسیان باتل فرازروس یا آرتیفکت تو لیجن. was kind of the first iteration of like a max level progression system. So what this was an extension of the glyph system. So you'd نیستش آقا، نیستش واسه چی نگاه کنیم؟ در مورد یه سیستمی صحبت میکنه که نیاوردنش تو بازی، میخواستن بیارن ولی نیاوردن. چرا در موردش ویدیو ببینیم؟ این همه ویدیو ببینیم بعد تهشم قرار نیست بیاد، خب به کار کنیم. بهتر خوب شد گفتین نیستش، چی حوصله نداشتیم. و چیزی که قرار نیست بیاد چرا در موردش ویدیو ببینیم خداییش؟ حداقل چیزی که بدونیم. آزمانگولد یه ساعت پیش ویدیو گذاشته. WoW self-found mode is already broken. راستی بچه‌ها فیز 3 دیسکاوری هم چیزی نمونده بیادا. فیز 3 سیزن آف دیسکاوری تو 8 میاد به نظرم. فکر کنم توی 8 فیز 3 دیسکاوری بیاد و بدی نیست واسه کسایی که توی فیز 2 هیرو لول 40 کردن. بد نیست که فیز 3 رو بازی کنن. 100% روزای اولش جواب میتونه باشه آجی. بیاریم اینو. 4مین باره که دارم. سیزن آف دیسکاوری فیز 3 بعد کاتاکالیسم کلاسیک بتا میاد. همونطور که میدونید کاتاکالیسم کلاسیک بتا اومده. بعدش سلف مود هاردکوره که سلف فاوند مود هاردکور هم اومده و بعدش توی بهار فیز 3 سیزن آف دیسکاوری. به نظر من تو 8 فیز 3 دیسکاوری میاد. علی جان 10-6 چه خبر؟ جریان ایونت چیه؟ 1 ساعت اول استریمو در موردش صحبت کردیم. ماچ به کلت بره. بتل رویال دیگه. یه چیز انگار داری پابجی رو تو ورلد اف وارکرافت بازی می‌کنی. می‌تونی لایو رو بزنی عقب، اوایل لایو رو ببینی. کلی در موردش صحبت کردیم. ایونت خفنی میتونه باشه. سیزن بات گارید 1000 تا میج دارن لول. آره اون که 100% اون که 100%. یعنی سیزن آف دیسکاوری الان باتایی که توشن ریدن توش. خب در این هیچ شکی نیست. ولی با این حال اگه هیروی لول 40 دارید اون 2-3 هفته اول یا اون 1 ماه اول هم پول خوبی در میاد هم حال میده. چرا؟ چون قبل از اینکه فیز بیاد اولا که یه موج بم میده، خیلی از باتا رو بم میکنه. 2 فیز که اومده باتا هنوز لول اپ نکردن، لول 50 شن و باتا هم لول اپشون خیلی دیرتر از پلیراست چون بات داره لول اپ میکنه. شما میتونی خیلی سریع لول 50 کنی و اون 2 هفته اول یا اون 1 ماه اول استفاده کنی. اگه هیرو لول 40 داری و فیز 2 رو بازی کردی، اگه نه اصلا دیسکاوری بازی نکردی و سیزن 3 فیز 3 تازه میخوای بیای دیسکاوری بازی کنی، خب نه نمیصرفه واسط. ولی اگه هیرو لول 40 داری حتما فیز 3 رو حداقل 2 هفته اولش رو بازی کن. شک نکن. جوابه. به نظر من جوابه. تازه مولتی باکس هم میزنن. آجی مولتی باکس چجوری تو کلاسیک مولتی باکس میزنن لعنتیا؟ مثلا مولتی باکس مثلا نسخه ریتیل، نسخه مدرنه. مثلا یه کارایی میکنن تو کلاسیک آدم پشماش میریزه آجی. واقعا پشماش میریزه. سیستم گیمینگ ارزون. والا من یه سیستم میخوام واسه استریم. بعد تو سیستم باشم. یه سیستم واسه گیم، سیستم فقط واسه من واقعا موندم چه جوری مولتی باکس میزنن حاجی. I'm scared. مهمترین human in the world of Warcraft. اینو ببینیم. The most important human in Warcraft history. مهمترین آدم توی داستان وارکرافت. به نظر ویدیو جالبی میاد. 1 میلیون بازدید داره. 1 میلیون بازدید. سیه. منطقی سیه. ویدیو وارکرافت 1 میلیون بازدید. منطقی سیه.
مهمترین هیومن تو تاریخ وارکرافت به نظرتون کیه؟ از نظر من کینگ ویرن. عشق منه کینگ ویرن، عشق منه. این پشت که الان 403 رو گذاشتیم ولی عکس ویرن هم این پشت بعضی وقتا میذاره. اسخول داخل دل من علی 8 تا کلاغ بود داشت هربوماین میکرد. خب دیگه مولتی باکس دیگه. 8 تا کلاغ مولتی باکس. Eastern kingdoms. During these times, human culture continued to grow and نو ابوالفضل بذار نپذیرم. آندوین البته آره الان در حال حاضر میشه گفت مهمترین آدم توی ازروسه، ولی من باباشو بیشتر دوست داشتم. کینگ ویریان is God. کینگ ویریان خدا بود. آرتاس که دیگه هیومن نبود، آرتاس جوری آندد بود. الان آره الان آندوینه. That's a fact. الان آندوین مهمترین هیومن روی آزروس. As we learned in the last video, humans did not have the best origins. The race was birthed from a horrible curse. میگه اونجایی که تو ویدیو قبلی فهمیدیم ما ویدیو قبلیشو ندیدیم. آدما بهترین اورجین رو نداشتن. اورجین فکر کنم میشه اندام ها. توسط یک نفرین ساخته شدن. Curse that made them short, skinny, and disgusting Vrykul, who were abandoned in the Eastern kingdoms. During these times, human culture این تصویر رو میبینم یاد فیلمای لواط میفتم. continued to grow and adapt, and they split off into multiple different tribes. یک کولتیران یه هیومن دیگه. But these tribes did not remain divided for long. It was the mission of one man to unite the humans under one banner. میگه یک آدمی که هدفش این بود که همه بقیه آدما رو متحد کنه زیر یک بنر. اصلا لواط. If they remained divided, the rising threat of the trolls would wipe them out for good. دشمناشون هم تو رولا بودن. Hail to the king. It's important to realize these are not exactly the typical humans you think of when talking about Warcraft. These were a lot more like primitive, barbarian-like humans that were split into multiple separate factions. In early دیگه اول هیومنا شبیه بارباریانا بودن، وحشیا بودن که بعد توی چند تا گروه تقسیم شدن. توی اوایل تاریخ آدم‌ها human history, it is known that they practiced very crude forms of shamanism and druidism, and their spiritual beliefs had nothing. یه خیلی اون نژاد اولیه هیومنا شامن بودن یا دروید بودن یا از این جور قدرت‌ها استفاده می‌کردن. قدرت‌های ارث، مادر ارث. Nothing to do with the light or anything of the sort. میگه و اصلا با نیروی لایت کاری نداشتن. الان که مثلا پالادینا نیروی لایت استفاده میکنن یا پیریستا. Smaller unnamed tribes, but the three main ones were the spiritual Tirsfall tribe, a savage سه تا از محله قدیمیشو فکر کنم داره میگه تریسفال، آتریاس، Iraqi tribe, and lastly the Arathi tribe. آراثی. تا نژاد هیومن شاید چه تا هم سه تا منطقه. In the southeast. Oh, Thorin, you're back. تورد حاجی نمیبینم میاد فیلم چی میافتم؟ وایکینگ میافتم. Oh, it's so nice for you to. Oh my goodness. که یه دو چند تا کله ترول آورده. I found these trolls only a mile away from our camp. Well, what do you think we should do? این ترولا رو توی 1 مایلی کمپمون پیدا کردم. یعنی خطر نزدیکه. این داش لاغر مردنی جقیمون هم میگه خب باید چیکار کنیم؟ There was only one thing to do. یه فقط یه کار بود که ترودون میتونست انجام بده. The leader of the Arathi tribe. ترودون که لیدر قبیله آراثی بود. Knew he had to unite the tribes before this troll threat grew and میدونست که باید با بقیه قبیله ها متحد شه قبل از اینکه ترول ها حمله کنن و بزنن خشتکشون رو پرچم کنن. larger. They needed a leader. اونا به یه رهبر نیاز داشتن. I'm king now. What the fuck؟ بچی 5 دقیقه بهش فکر کرد بعد گفت I'm king now. دیگه من یه رهبر معمولی نیستم، من پادشاهم. What the fuck is going on؟ I'm sorry. What? I'm king now. یکی میگه چی شد؟ میگه من نشتی دارم میگم پادشاه. With me the finest crown you can. Sir. میگه بهترین تاجی که میتونی برام بساز.
Again, میگه داشت یه بار دیگه میگی چی گفتی من نفهمیدم. sorry, but smith me a crown. برام یه تاج بساز. And so Thoradin went on an unstoppable crusade, befriend. اوکی بعدش فکر کنم معنی کلمه کروزید رو نمیدونم. فکر کنم معنیش اینه که حمله کرد به بقیه قبیله ها تا اونا رو زیر تحت سلطه خودش بگیره و یک پادشاهی یک نواخت ایجاد کنه. Or defeating every small tribe he found on his expedition. دقیقاً. Won these tribes over. بقیه قبیله ها رو حمله کرد بهشون و فتحشون کرد. کانکوست. To his side by peaceful means. جهاد. مرسی که گفتی. آره دیگه در واقع معنیش همین میشه. Arranged marriages and trading them wealth and land. Other times, these tribes would prove to be much more aggressive, and Thoradin would have to conquer them himself. But it's دیگه بعضیا رو باشون ازدواج خانوادگی کرد، باشون متحد شد. به سریا باج داد، بهشون متحد شد. یه سریا هم که خیلی وحشی بودن بهشون حمله کرد. important to note that Thoradin was not some sort of tyrant who forced these fellow humans to his will. He gave the leaders of these tribes equality. میگه یه کاری که انجام داد که تونست اتحادش رو قوی تر نگه داره این بود که لیدر بقیه حالا قبیله ها رو اوورد بغل دست خودش گذاشت و گفت شما هم مثل من بیاید رول کنید. یعنی ما بغل دست هم رول کنیم، بغل دست هم حکومت کنیم و این کارش مثلا باعث شد که خب جنگ داخلی دیگه اتفاق نیفته دیگه. Beginning to a glorious new human kingdom. و این شروعی برای پادشاهی آدم ها بود. این داستان واقعی از خودش در آورده؟ کسی میدونه؟ فکر کنم داستان واقعی ورد اف وارکرافت رو داره میگه. از اونجایی که ویدیوش حاجی فاکینگ 1 میلیون بازدید خورده. دقیقاً. پس داستان آدما توی ورد اف وارکرافت از اینجا شروع میشه. Leaders would not fade into obscurity, but fight alongside their king in this bold new beginning. It only took the masterful tactician Thoradin 6 years to unite these smaller tribes. But میگه 6 سال طول کشید که تو بتونی این سه تا قبیله آدما رو با هم متحد کنه و خودش پادشاهشون بشه. the last two, the Alteraci and the Tirisfal, would prove to be much more difficult. و دو تا قبیله آخر که تریسفال و آلتراسی باشه خیلی سخت‌تر بود فتح کردن و کانکوست کردن. این دیگه چه تبلیغات سمیه. رو تو یخ داره صحبت میکنه. چه سمی بود من دیدم. گشنمون شد بابا. چه کباب ترکی داره میخوره. چپتر 2 Two new best friend. دوستان جدید. دو تا از دوستای جدید. First, Thoradin focused on the Alteraci. This اول ترودون به قبیله آلتراکی فوکوس کرد که اونو بگیره. clan was well known for being the most و این قبیله‌ای که میخواست بگیره شناخته شده بود توسط قبیله‌ای که خیلی وحشی هن. Being the most savage. وحشی ترین قبیله بود. savage and barbaric humans in the eastern kingdoms. هیومنای بارباریان بودن. بارباریان بچه به مثلا آدمای وحشی میگن. اونایی که وحشی هن، فرهنگ ندارن، فقط بلدن بکشن. میگن وحشی ترین قبیله آدما تو استرن کینگدوم همین قبیله‌ای بود که الان میخواد بره بهش حمله کنه. Launching a full-scale assault would only lead to heavy casualties on both sides, and if Thoradin wanted to defeat the trolls, having a bunch of dead soldiers would be. میگه اگه قرار بود این دو تا قبیله با هم درگیرشن یه عالمه از آدما میمردن و خب آدمای مرده نمیتونستن در مقابل ترول ها بجنگن. واسه همین تصمیم گرفت که یه کار دیگه بکنه. چیکار؟ No. Thoradin decided on a more personal approach. توردون تصمیم گرفت که یه کار شخصی انجام بده. A one-on-one duel to the death. اوکی. خیلی وایب هورد داره بهم میده اینجا. تصمیم گرفت که با لیدر قبیله باربریانا وحشیا یه دوئل تو دست بره.
ماگورا. اینجا بود که تصمیم گرفت ماگورا کنه با قبیله، اسم قبیلهش یادم میره. به هر حال همون بارباریانا. آلتراکی، قبیله آلتراکی. آجی چرا کولتیران قبیله Igneous. Igneous. This challenge seemed like a suicide mission to most, as Igneous dwarfed Thoradin in size and strength. یه جورایی مثل حکم خودکشی براش داشت، چون که لیدر بارباریانا دو برابرش قد و هیکل داشت. Used the weather to his advantage, choosing to duel on the day when the mountains of Alterac were consumed by a thick fog. یه روزی رو واسه دوئل انتخاب کرد که هوا به شدت مه‌آلود بود و چشمو نمیدید. آره سید افن روگ بیناموس استفاده کرد اینجا. 100% از مه استفاده کرد که بهش از پشت خنجر بزنه. maybe یه گوله برف. عگزو پرت کنه. آجی سریال وایکینگ رو دیدید؟ چرا احساس میکنم داره سریال وایکینگ رو تعریف میکنه. راگنار که زد رئیس قبیله رو کشت تو دوئل، بعد خودش رئیس شد. Instead of killing Igneous right then and there, Thoradin outstretched his hand. این به جای اینکه بعد از اینکه شکستش داد بکشتش، تصمیم گرفت که دستشو بگیره و بلندش کنه. The warlord and his tribe a position in his new kingdom. The two would later discover this ferocious battle was the beginning. به جای اینکه کلا سرنگونش کنه، گفتش که تو بیا رهبر قبیله خودت باش، ولی زیر شاخه پادشاهی من. اوکی؟ و این شروع یک اتحاد به شدت قدرتمند بود. Of a powerful alliance. But enough about barbaric bromances. There is one last tribe to conquer. و یه آخرین قبیله‌ای که باید فتح می‌کرد هنوز مونده تا کل آدما متحد شن. قبیله توردانوس. Last tribe to join Thoradin's نه new empire. توردانوس که اسم پادشاه است. یادم میاد. اسم قبیله چیه؟ Was the Tirisfal tribe. تریسفال. قبیله تریسفال فقط تنها قبیله‌ای که هنوز به پادشاه توردانوس The members of this tribe were noble people, and they were deeply spiritual and worshipped the grave of the Titan Keeper Tyr, the demigod's valiant. اینا آدمای متمدنی بودن برخلاف قبلی‌ها و به شدت تایتان تیر رو میپرستیدن. Sacrifice seemed to have struck a chord with these people, and they would stop at nothing to preserve this sacred land. If Thoradin wanted them on his side, he could not do it by a show of force like he did the Alteraki. He would have to. میگه جوری که قبیله قبلی رو شکست داد روی این قبیله کار نمیکنه. چون قبیله قبلی جنگجو بودن و بارباریان بودن، مثلا با یه دوئل تونست جلوشون رو بگیره، ولی اینا فرق میکنن. اینا خدای تیر رو میپرستن. Appeal to their spiritual beliefs. بعد یه کاری کنه که به اعتقادات درونیشون دست پیدا کنه. بعد مسلمون شه سید. بعد مسلمون شه، خداپرست شه. این چیه؟ آرنولده. تبلیغ دلر سلطان. چرا اینجوری؟ این دختر یا پسره؟ بعد مسلمون شه، بعد تیر پرست شه، خدا پرست شه. Hey up there. Hey up there. Oh hello. Hello. What the fuck? Greetings. I am Lord Dane. سلام، من لورد دین هستم. Leader of the Tirisfal and اوکی، من لیدر ملت تریسفالم worshipper of our glorious Tyr. و خدای تیر رو میپرستم. And who may you be? I'm Thoradin, leader of the human kingdom. من توردین، پادشاه آدمام. And who is your friend? رفیقت کیه؟ Is Igneous. He doesn't talk much. این ایگناسه، زیاد صحبت نمیکنه، فقط یکم بی‌طاقته. سلام مهران، خیلی خوش اومدی. Understandable. I get a bit choked up when thinking about Tyr too. Well, I've heard a lot about you, Thoradin.
but if you want us to join your kingdom, you must go through the trials to see if you are following in Tyr's beautiful image. اوکی میگه در موردت خیلی شنیدم، اگه دوست داری که ما هم بیایم زیر شاخه پادشاهی تو، اول باید از نظر دینی به ما ثابت کنی که اصلا آیا تو مورد تایید خدای ما لورد تیر قرار میگیری یا نه. دقیقا همونطور که گفتم توی این فیز باید مسلمون شه. حالا مسلمون منظور این که باید به اینا ثابت کنه که تیر پرسته تا اینا بیان زیر شاخش. اوکی ببینیم چی میشه. Would you like to begin? دوست داری شروع کنیم؟ میگه آره. عقیدت سیاسی دقیقا. I assume so. میگه بله Very well. During our first trial, you must show that you are as strong as Tyr. میگه اول باید بهمون نشون بدی که هم به اندازه تیر قدرتمند هستی. Yes, keep going. Just to the کاجی top. what the fuck. یه سنگ گنده داده بهش، خودشم روش نشسته، میگه تا بالای کوه این سنگو ببر. آخه من ریدم تو این زندگی. آخه واسه چی باید رو هم اینجوری ثابت کنه که مثلا خدا پرسته؟ بابا بیای 2 رکعت نماز بخون، یه قرآنی بخون، ثابت کن دی. Top of the hill. I believe in you. بهت باور دارم. Tyr would be very proud of the strength you embody. تیر بهت خیلی افتخار میکنه که اینقدر قدرتمندی. Next, you must worship the ground Tyr walked on. بعد مرحله دوم باید زمینی که تیر اونجا حرکت کرده رو بپرستی. Let it become a part of you. Here, drink this. میگه اینو باید بخوری. این چه سمیه؟ کرم و انقاطیه آجی. اون واسه چی خورد؟ این قرار پادشاشه. این واسه چی خورده چی؟ این تگری رو بغل کرد. Now you must learn how to be selfless. Here we have a pile of gold. میگه حالا باید از خودگذشتگی رو یاد بگیری. اینجا یه مقدار گلد داریم، یه مقدار که داشت سلطان، یه خیلی گلده. And over here we have a defenseless woman who is going to be. و اینجا هم یه زن بدون دفاع داریم که 2 خرس میخوان درش بزنن. آجی زنه رو بستن به درخت واسه چی؟ Eaten by bears. Do you save the woman or do you take the gold? یا آیا زنه رو نجات میدی یا گلد رو ور میداری؟ خب منطقش اینه که گلد رو ور داری و بری سید داخل، تو بری خودتون جلو تو سه تا خرسا خب پارت میکنن. ولی قاعدتا داستان به اونجا میرسه که میره 3 تا خرس رو میزنه. I save the woman? Yes, good job. Let's keep moving. But no, really, shouldn't we save her? گفت من زنه رو نجات میدم. اونم بود که ایول پس بزن بریم. بعد اینجوری که خب هنوز زنه رو نجات ندادیم، من 3 تا خرس میخوان درش بزنن. بعد اینجوری که ولش کن بیا بریم. تو انتخاب درست کردی، بقیه‌اش با خدا. What? Oh no, it's just for show. نه این فقط واسه نمایش بود. خرسا پارش کردن. What the fuck. Lastly, when Tyr was alive, he valiantly sacrificed his hand when fighting a giant dragon. So, یه تیر وقتی زنده بود دستای خودشو ساکریفایس کرد، قربانی کرد وقتی که داشت با یه دراگون گنده می‌جنگید. oh, we must remove your hand. Holy shit. میگه خب ما باید دستای تو رو هم قطع کنیم. خب قروم ساق خالی من، تو چرا دستای خودت پس قطع نکردی میخوای دستای اینو قطع کنی؟ آجی من ریدم تو این عقیدت سیاسی واقعا. میگه دستاتو باید قطع کنی. خب تو اگه خودت مگه تیر پرست نیستی الان؟ تایر پرست نیستی الان؟ اگه خودت تیر رو میپرستی چرا دستای خودتو قطع نکردی؟ آلاش. Well, ریده به خودش. No, I'm just kidding. شوخی میکرد. من ریدم تو این شوخی. Congratulations, you have passed the trials, but you do need to provide a blood sacrifice. میگه تو شوخی کردم، دستتو قرار نیست قطع کنیم ولی باید یک قربانی خونی داشته باشی. Well, between our people, let this be the only blood we spill. Okay. Fantastic! By Tyr's graces, I am assured we will have a bright and heroic future. بالاخره تونست کل قبیله آدما رو متحد کنه. حالا جنگ با تورولا مونده. With the Tyr's fall under Thoradin's banner, he can now say with pride that he had combined the human forces into one secular faction as a symbolic representation of their alliance
the king requested the personal blades of all of the tribal leaders. It is said that these weapons hold the spirits of their ancient ancestors. میگه پادشاه از همه لیدرها خواستش که ویپن یا شمشیرشون رو بیارن، به خاطر اینکه معتقد بود که روح هر قبیله توی شمشیر لیدرشون هست. And Thoradin smithed all of them together in a... و اون یارو که روز اول براش تاج ساخت اومد و همه این شمشیرها رو با هم کمباین کرده، شمشیر جدید ساخت به نام وار بریکر. استورم کار د وار بریکر، اولین شمشیر پادشاه. mighty great sword called Stromkar, the War Breaker. It was with this very weapon Thoradin outlined the perimeter of the capital of the first human kingdom. This city was called Strom, the heart. و توسط این شمشیر بود که اولین پایتخت آدما رو ساخت. اسم شهرش استورم بود، بعدا میشه استورم ویند. Capital of the Arathor Empire. Okay? Of the Arathor Empire. پادشاهی آراثور. Why are they doing this again? Oh yeah, trolls. چپتر 3 جنگ با ترول ها. دیگه تو چپتر 1 تا 2 کل آدما رو متحد کرد و پادشاهیشو ساخت و استورم هم ساخت. هنوز فکر کنم استورم وین نیست، شهر دیگه اسمش استورم. استورم هم ساخت، حالا وقتشه بره به جنگ با ترول های عزیز. Just as Thoradin expected, the Amani trolls in the north started encroaching on their lands. For the time being, they decided to play defensively. همونطور که پیش بینی میکرد ترولا حمله کردن بهشون و اول تصمیم گرفت که دفنسیو عمل کنه، یعنی وایس تو قلعه دفاع کنه فقط. And what better way to do so than build a giant wall? پس شروع کرد یه دیوار بزرگ ساختن. آجی با کاتاپولت با منجنیق ترولا رو پرت کرد تو دیوار. What the fuck? What? No, they're not supposed to do that. Thoradin was آجی فکرشو نمی‌کرد که ترولا خودشونو پرت کنن با کاتاپولت. foolish enough to think that he could only play defensively. In his many years of combat, he realized a good offense makes for a good defense. دیگه بالاخره فهمید که فقط دفاع کردن جواب نیست و باید حمله کنه. It was very common that he and his two generals would be in the front lines of combat. میگه خیلی عادی بود که خودش و دو تا جنرال دیگه یعنی دو تا رئیس قبیله توی خط مقدم باشن. Hacking and slashing their way through Amani trolls that dared to trifle امانی with their ترولا رو lands. درنشون سرویس کرد. Ignaeus was well known for his brutality in combat. He was so well known, he adopted a new name, Trollbane. اسم جدیدش شد ترولبین این یارو. A name that his descendants would adopt in the years to come. But Trollbane wasn't the only one cracking skulls. During an Amani ambush, Thoradin was separated from his warriors. His people feared the worst and searched desperately through the forests. When they eventually found their king, میگه توی یکی از جنگ‌ها ترودین از مردمش جدا شد. وقتی که دوباره پیداش کردن دیدن که زده کون همه ترولا رو کپه کرد. 10 Amani corpses decorated the lands تکی 10 تا رو زده. around him. Oh, think here you are safe, Thoradin. Enfin sur terre. این چه تبلیغیه حاجی؟ غذا نورد. خیلی خوب خیلی خوب. حتما دو تا تبلیغات پشت سر هم نشون بده. نارنجیه سلطان. There was rumors of the Amani trolls locked in a fierce conflict with the elves of Quel'Thalas in the very northern tip of the Eastern Kingdom. میگه یه سری شایعه بود که ترولای امانی بالای استرن کینگدوم با یه سری از الف ها درگیرن. Thoradin refused to get involved with the reclusive elves until the ترودین نرفت به کمک الفا. Elven King and Asterian Sunstrider traveled to Strom seeking aid.
به جاش برگشت به شهرشون استون و اونجا دنبال کمک گشت. Oh, you know, the Amani forces are much larger than you humans think. With all knowledge of the arcane and your... یه الفی اومده، بلاد الفی اومده پیش این آدما، میگه با دانشی که ما داریم و قدرتی که شما دارید با همدیگه شاید بتونیم امانت رول ها رو شکست بدیم. military force, we could combine our might to wipe out these tusk savages for good. What say you, Thornton? You know, I don't like all this whimsy, magical, wagic, wimpy stuff, but let me have a meeting with my advisor. میگه از ماجیکی که تو استفاده میکنی خوشم نمیاد، ولی بذار یه صحبتی بکنم با ادورتایزرام. Very well. We agree. اوکی، موافقم. An alliance with the elves of Kothalos was quickly established. با الفای کوالتلاس متحد شدن. حاجی الفای کوالتلاس که با آدما متحد نیستن، مگه با هوردا متحد نیستن؟ کل سیلورمون با هورد متحده، غیر اینه مگه بچه‌ها؟ الفای کوالتلاس با هوردا متحدن. من اشتباه میکنم آیا؟ تو چت واسم بنویسید. An elven magi taught 100 humans the ways of magic. پس اینجا اولین بار بود که آدما ماجیک رو یاد گرفتن، جادو رو یاد گرفتن. جادوگرای الف به 100 تا از باهوشترین آدما شروع کردن درس جادو دادن. مثل اینکه اول بلاد الفا با آدما دوست بودن، بعدن تو داستان میرن سمت هوردا. حالا ببینیم داستان چی میشه. This collection of mages would be the secret weapon they would unleash on the trolls. While the humans were being trained, Thoradin led the charge on the offense. The king personally led 20,000 human soldiers. که تایمی که آدما داشتن جادو یاد میگرفتن، پادشاه با 20,000 تا از سربازاش سمت شمال استرن کینگدوم رفت و یه جورایی تو مضیقه قرار بده ترولا رو دیگه. Up to the southern flank, while the trolls continued to harass the elves. The plan was not to lock in conflict with the Amani, but to grab their attention and lead them back down to their hidden academy. میگه هدفشون این بود که ترولای امانی رو از منطقه الف ها به سمت خودشون بکشن، توجهشون رو جلب کنن، به جای اینکه به سمت شمال برن ترولا بیان سمت جنوب و دست از سر الفا وردارن. So they technically retreated. آره کلاسیک وانیلا بلاد الفا با هیومنا فرندلی ان. جدی؟ پشمام حاجی. و چی شد که یهو رفتن سمت هوردا؟ و یه قضیه هم هست که میگن توی وارویتین نه، توی میدنایت، تو اکسپنشن میدنایت سیلورمون با استونوین متحد میشه. سیلورمون با الینسا متحد میشه. پشمتون نریزه. یه از نظر داستانی میگن که این اتفاق قرار بیفته. کوالتلاس و کل سیلورمون قراره با استونوین متحد شه توی اکسپنشن میدنایت. Back down to the south to the Alterac Mountains. But what the humans didn't expect was how quickly the trolls were able to navigate through the forests of the Eastern Kingdoms. ولی چیزی که آدما متوجهش نبودن این بود که ترول‌ها چقدر خوب جنگل‌های استرن کینگدوم رو میشناختن و به سرعت تونستن تغییر موضع بدن. At this rate, the trolls would pick off all of the humans before they could even return home. و مثل اینکه تمام 20,000 تا سرباز رو قبل از اینکه بتونن به خونه برگردن ترولا زدن سلاخی کردن. They needed time. اوکی. بای دی وی من طرفدار ترولام آقا. من عاشق ترولام. بزنید پاره کنید همه آدما رو. بزنید تلاشتون. فور د هورد. Commander, a wave of Amani are approaching as we... Damn it! These trolls are faster than we thought. این ترولا سریعتر از اون چیزی بودن که فکر می‌کردیم. Trollbane, what do you think we should do? به نظرت باید چیکار کنیم؟ My king, I know what I must do. اوکی این که خیلی خیلی مذهبی بود، میگفت بعد خدای تیر رو بپرستیم، میگه من میدونم باید چیکار کنیم. فکر کنم میخواد خداش کمک بگیره. Lord Dane, you can't just know. During my time on this world, I've lived as the embodiment of فکر کنم میخواد شهید شه، میخواد خودش بنوزه جلو بگه من میمیرم شما بریشید توی این مایا. داره میگه تو تایم زندگیم بلا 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 بلا.
and I will die as the embodiment of tear. دقیقا میخواد شهید شه. Take your soldiers and run. میگه شما فرار کنید من وای میستم میجنگم. Me and my men will stay. من و مردم وای میستیم. دم گرم. چه تورولای وحشی یعنی چی؟ شمشیرش داشت میلرزید. I kill you. I kill you. بله قهرمان داستان ما. خب زدن کشتنش. Lord Dane and his 500 Tearsfall خب soldiers لورد دین با 500 تا از سربازاش سقط شدن. sacrificed themselves so that the rest of humankind could reach their home and prep to end the war once and for all. Now the trolls played directly into their ambush, and the collection of mages pulled their power together, ending the troll wars once and for all in a glorious blaze. میگه از یه طرف ترولا داشتن نزدیک میشدن به شهر استورم آدما، از یه طرف هم آدما دیگه تقریبا آماده بودن واسه یه سری کارهای جادویی و ماجیک و این صحبت‌ها. The firestorm created by the mages wiped out the trolls in an instant. اوکی. میگه میجای آدما انقدر قوی شده بودن که با نیروی آتیشیشون و فایر استورمشون به کلی نیروی ترولا رو زدن پاره The کردن. Amani warriors and their Loa were torn asunder, and the kingdom of Arathor was triumphant. Thoradin sat on his throne with pride. His people were finally free from the looming troll threat بالاخره مردمش از دست ترولا آزاد شدن. and stood together united. Over the next couple of میگه برای چند سال آینده متحد بودن و هیچ مشکل دشواری هم نداشتن دیگه. years, the humans would greatly prosper in a glorious golden age with their new elven allies. چندین سال آینده متحد بودن با این بلاد الفا. خدا کنه توی این ویدیو بگید چی شد که حالا بلاد الفا هورد شدن دوباره. چون الان میری تو سیلور مون، تو یه سری از خونه‌هاش میری، نوما و دورفا رو بستن دارن شکنجه میدن، پشمات میریزه. مخصوصا توی شاپ تیلورینگش که بری یه سری نومو شکنجه میکنن براشون کار کنه. بیگاری میکشن از نوما و دورفا تو سیلور مون. A glorious نمیتونم بخونم. Now, in Thoradin's older age, he left his throne. یه وقتی که سنش زیاد شده پیر شد دیگه ترونش رو ترک کرد، تخت پادشاهیش رو ترک کرد. Blade Stromkar with him. شمشیرش استورمکار هم با خودش برد. The former king turned his attention towards the origins of the human race and of the ancient tales of how they were once lumbering giants from the north. His research میگه رفت دنبال تاریخچه‌شون و به این علاقه‌مند شده بود که یک زمانی آدما جاینتایی توی شمال بودن که بعداً ضعیف شدن و کوچیک شدن تبدیل شدن به آدم. would lead him to Tyr's tomb in Tearsfall where he تحقیقاتش اونو به درگاه چی برد؟ تیرز برد، همون خدایی که داشت میپرستیدش، اون یارو که شهید شد و اونجا چی پیدا کرد؟ would die when an ancient old god minion was resurrected. Now you might be wondering, wow, that is a really random and sudden way to die. And that تو این راه توسط یکی از همین حالا مینیون های اولد گاد ها مرد و میگه که شاید پشمتون بریزه که چقدر ناگهانی و چرت و پرت مرد. is because Thoradin's death was basically just a way for arms warriors to get their artifact, which was Stromkar. میگه اگه قسم اکسپنشن لیژن رو بازی کرده باشید، آرتیفکت ویپن و وریورا که میخوام بگیرن دقیقا همینه. این بنده خدا میمیره، شما میرید واربریکر رو از دستش میگیرید. یه بخشی از داستان لیژنه، اوکی؟ ولی بنده خدا رو بد کشتن. In Legion, to this day, the legend of the blade lives on. When you equip the weapon in any troll dungeon or raid, the NPC پشمام حاجی اینو نمیدونستم. ریدم
اگه این بلیده رو که الان تو لیجن میتونید برید بگیریدش واسه وریور، رو خودتون بندازید و برید توی دانجنای قدیمی که امانی ترولا اونجا هستن. امانی ترولا وحشت میکنن. من ریدم آجی، همه فیر میشن. اگه با این ویپن برید تو دانجنایی که امانی ترول هست، امانی ترولا همه فیر میشن. آیا این حقیقته یا ساختگیه؟ بهش میخوره راست باشه. پشمام. PCs will cower in fear, knowing the history of the fearsome blade that led to the downfall of one of the biggest troll empires in history. As for the Aerthor Empire, the human race would continue to grow and expand, and they eventually outgrew the capital of Strom and established multiple city-states instead. The newly trained human mages left to go create the city of Dalaran. اون تعداد آدمایی که میج شده بودن شهر دالاران رو ساختن و شروع کردن به آموزش دادن بیشتر میج ها. دالاران اولین شهر میجاست دیگه. Others established cities like Gilneas. یه شهر دیگه هم ساخته شد به نام گیلناس. گیلناس که میدونید همون شهری که ورگنا از توش در اومدن. کولتراس and استونوین. Stormwind. And finally, Lordaeron. و فاینالی لوردران. شهر آرتاس که زد ترکوندش آرتاس. Which was graciously named after Lordain and his sacrifice. Igneous Trollbane. لوردران از رو اسم لورد دین گرفته شده. لورد دین شده لوردران. And his lineage would continue to dwell within Strom. It was renamed to Stromgard, but اوکی استورم شد استورمگارد، جایی که این یارو بارباریانه هست. over the years the city has been beaten and بعد یک سال شهرش داغون شد. چرا؟ bruised by the hostile lands and enemies around it, and is currently a shell of its former self. در حال حاضر یه خرابه بیشتر نیست اون شهر استورم. پس اون استورموین نبود، یه شهر دیگه بود. But Thoradin's legacy ولی میراث ترودین lives on. If it was not for his tenacity and unrelenting determination to unite the tribes, humankind and even elvenkind would have been wiped off the face of the Eastern Kingdoms. Thoradin will not only be known as a leader. میگه اگه نبود هم آدما هم الفا بلاد الفا از استرن کینگدوم خارج میشدن، چون ترولا همش نمیزدن پاره میکردن. But as a warrior. میگه نه فقط یک لیدر بلکه یک وریور خیلی خفن هم هست. Warrior who stopped at nothing to let his people prosper and as the most important human in Warcraft history. از این آدمیه که مهمترین آدم توی تاریخ وارکرافت میشه گفت. کسی که اصلا استرن کینگدوم رو نجات داد از دست ترول ها. حتی بلاد الفا رو. Currently in Shadowlands. اوکی این ویدیو تو شادولند ریکورد شده. توی شادولند که همونطور که میدونید شادولند دنیای پس از مرگه. حالا بریم ببینیم توی شادولند آیا این وریو رو پیدا میکنیم یا نه. بله ستا بغل دست هم نشستن. حاجی این بدبخت ستا عکس خورده تو صورتش. An Azerothian adventurer. A warrior one, specifically, Lordain. An adventurer? That's kind of vague, don't you think? What do you mean? I'm talking about adventures like these. Oh, yeah. Okay. Yes, look at them. Oh, they're so righteous and heroic. Ah, yes, Igneous. Look how beautiful their armor looks. Man, that is beautiful. داره مسخره میکنه. میگه الان چه اتفاقی واسه مثلا نیراس ما افتاده؟ میگه الان دست قهرمانان آزروسه. داره پلیرها رو میگه، مثلا این پلیران. الان پلیران این شکلی مثلا چیکار میکنه دیگه؟ الان شما میری گیم بازی میکنی مثلا تو شهر میری ام پی سی اینجوری که قهرمان آزروس، ای قهرمان، ای روی این تن، بده کیرت ببوسم. و یه خورده عجیب غریبه که اینقدر پلیرها تو خط داستانی بهشون بها داده میشه. ما یه پلیر معمولیم، نباید اینقدر بزرگمون کنن تو داستان. پلیرهای مختلفه. ببین چقدر آرموراشون قشنگه. Just exquisite. Ooh, I love them so much.
Oh, I miss them. Oh, they're lovely. Oh, yes. Yeah, very nice. Ooh. اوکی تمام شد. Oh god. You want your character in video. میگه اگه میخواید کاراکتر شما هم آخر این ویدیو اینجوری گذاشته شه فلان سایت رو برید ویزیت کنید. Sorry, that was not in the script. Ooh, anyways. That was nice. من واقعا در مورد این داش اون چیزی نمیدونستم. حالا حداقل فهمیدیم که کلا استرن کینگدوم از کجا به وجود اومده. اسمش یادم رفت. بای دی وی دمتون گرم گایز، مرسی که تو لایو استریم بودید. آقا من دوباره ساعت 7 صبح احتمالاً دوباره لایو میذارم. خب بعد سال تحویل دوباره ساعت 7 صبح احتمالاً لایو استریم باشیم. سال 1403 به همه شما مبارک، عیدتون مبارک، دوستتون دارم زیاد. ماچ به کلتون، مرسی که تو لایو استریم بودید. داشتم ابوالفضل، داشتم مرترد، مهران، الیاس، لارسل، همتون داداشایی که تو لایو بودید، داداشایی که دونیت کردید، داداشایی که چت کردید، حمایت کردید، عشق منید، زیاد دوستتون دارم. آقا ساعت 6 7 صبح دوباره عظیم جون، حتی شما ماچ به کلت. آقا دوباره ساعت 6 7 صبح دوباره لایو استریم داریم. اگه بیدارید بیاید ساعت 7 صبح، نیم ساعت یا ساعت هم لایو استریم اونجا داریم. ماچ به کله همتون، دوستتون دارم. زبونم گرفت. سال خوبی داشته باشید. ماچ به کله همتون.